به یکی دیگه از چالش‌های جذاب مارشو خوش اومدید. توی این ویلا راجع به تمام چیزهایی که راجع به اعتماد باشه صحبت شده، جز یک چیز، اون هم دروغگویی. حاضرین؟ بله. صحبت نکنی که فکت اشتباهی آره. نشه. آروم بشینید سر جاتون. چشماتون رو باز کنید. خدای زامن‌ترش. دیدی چه اتفاقی افتاد؟ بله. من ترجیح میدم که صحبتامو خصوصی با خودش انجام بدم. برام خیلی جالب شد. چشمندمه که برداشتم ولک شوک شدم. یه حرکت دیده بودم قبلا از هومن. بعضی از بچه‌ها مجبور شده باشن رأی داده باشن، به هر حال دروغی ندیده باشن. من خیلی زیادی دارم میجنگم برا خیلیا. بر نمی‌داشتی. شما همتون آدمای خوبی هستید. خیلی برام جالب بود. کی این کارو کرد؟ همون 2 نفر. بلند نشدی اصلا برای رأی دادن؟ داره دوباره کلید خزانه به من خورده. اگر واقعا حرفش دروغ بود میتونست اعلام نکنه. من میخواستم مثلا الناز بره تو خزانه. خودت میدونی اینجا هر بازی میکنی پشت بندش یه بازی دیگه در میاد. از صبح تا شب تو چالش‌های وحشتناک هستیم، تو فشار عصبی هستیم هممون. احساس کردم که مثلا شما دوتا شاید با هم تیم شدین. یعنی این نیست که بگیم الان تو واقعیت قد دروغگویی. و باعث بابت ناراحتیش اونم این کارو کرد که منم وارد یه بازی بکنه. من که نمیتونم فکر هتک که این آدما رو عوض کنم. و این خیلی برا من تهاجمی سخته. یک نفرشون کسی بوده که از روز اول بهش گیر دادم، دومیش هم دوست صمیمیمه. بقیه دوست ندارن در مورد مشکلی تو ذهنشون از حرف بزنن. وقتی چشم بند هست میخوای به یه کار انجام بدی، هیچ چیز به اندازه ابهام نمیتونه آدم دیوونه کنه. میدونی بازی چیزی دیگه ایه بچه الناز. کسی که یه چیزی رو خیلی زیاد میخواد بعد ازش بترسی. خب به تناقض خوردم با حرفاش. توپ تویی رو برداشتم که همه این بیننده ها از اول بازی میدونن که چقدر آدم خفنی هستی و چقدر آدمی هستی که روی. تو الان 24 ساعته من میخوام برم بیرون از اتاق. تو احساس میکنم تو بازم اصلا توی فاز دیگه میشه اصلا باشی من یه چیزی بگم تو رو خدا. اینجا اگه نزنی میزننت. فکر میکردم که انقدر باهوش هستین که یه مدل دیگه بازی کنه. مسیر فکری منو بگیرن و این کار بکنن که حداقل یک آدم مورد اعتمادی بره توی خزانه. یه روز این اتفاق واسه تو افتاد، فردا ممکنه واسه من بیفته، پس فردا ممکنه واسه تبسم بیفته یا هر کس دیگه. نه گریه ندارم، واقعا خستم. بذارید برم واقعا. خداحافظ. چه خبر؟ چی شده؟ کلافه ای از صبح مساعد خورده؟ حقیقتش نگه عصبی هم امروز. چرا؟ زیاد خوب نخوابیدم. از اون برم یه شخصی هست خیلی داره اذیتم میکنه رفتارش این وسط. حالا به غیر از که حالا تو ضبط هستیم یه داستان، خارج از ضبط هم دوباره یه بحث دیگه. چی شده کی؟ اون منه. چرا چی شده؟ ببین
من کلا آدمیم که با تو صادقم دیگه. مثلا میام میگم آقا رأی دادم، میام میگم رأیم تو بود، یا مثلا کاری کردم میام میگم بچه‌ها خب انتظار دارم بقیه هم همچین رفتاری نشون بدن. ولی وقتی میبینم یه نفر من باش صادقم ولی داره محافظه‌کارانه با من برخورد میکنه، یه جوریه که مثلا انگار من باید همه چی بدونم ولی تو ندونی یا نمیدونم فلان اینا، خب این خیلی من عصبی میکنه به شخصه. شاید برای یه نفر دیگه اوکی باشه. چی گفتی امیر؟ ولی سلام چطوری؟ خوبی؟ چی؟ بفرمایید بشین. بشین حالا بشین خب آروم. شنید تو اگه خوزستانی زد بیرون. بشینو اشکالی نداره. من از چیزی از کسی پنهون ندارم. داشتم میگفتم من از هومن خیلی ناراحتم بابت رفتاراش. خوبه که رک باشیم با هم دیگه، ناراحتیامونو بگیم. نه اصلا باید باشیم دیگه. همونجوری که دیروز همتون ناراحتیتونو به من گفتین دیگه چیز منطقیه دیگه. اگه بری خزانه به نظر دکی رای میدی الان با توجه به شناختت از بچه‌ها؟ چیز جالب اونجاست؟ نه کسی که میخوام آها خب بگی. آخه بچه‌ها صدای همو میشنون، ترجمه میدم الان فعلا نگم. نگی؟ سورپرایزی باشه. ولی من اگه برم میخوام به تو رای بدم. به من؟ آره. جدی؟ جدی. جدی نیست. خب چه علت؟ نمیدونم خودت چی هست میزنی واقعا؟ وقتی که هیچ کاری نکردم تو داری در مورد این موضوع حرف تو میزنی. از نظر خودت شاید هیچ کاری نکردی. خب از نظر شما چیه؟ دارم میگم که من آدمیم که کلا با همه تو هر شرایطی حتی بدترین شرایط صادق بودم اینجا. غیر از اینه؟ تایید می‌کنی یا نه؟ پس انتظار دارم که بقیه هم با من این صداقت رو به خرج بدن. خب حالا چرا فکر می‌کنی تو صادق بودی؟ خب اگه نبودم پس چرا دیشب هیچکی توپ منو ننداخت؟ چرا هیچی بهم اون دروغ بود. صداقت ببخشید صداقت با دروغ الان خیلی فرق میکنه. خب توضیح بده به من اول. نه خب حالا اینو من دارم یکی یکی تو داری میگی دارم جمع میکنم. خب نه دیگه آخه بگو منم روشن بشم دیگه. شاید نه من تو مسئله‌ای که میگی الان از من ناراحتی اونو بگو. مسئله اینه که من صادقم ولی احساس میکنم که تو اونقدری که باید یا من انتظار دارم با من صادق نیستی. چرا این حسو میکنی؟ چرا؟ نه گفتم میام اول باهات صحبت کنم. چرا؟ به نظرم چون جالب بدونم. مرسی که گفتی الان. خواهش میکنم. نه گفتم که دلایل تو بگی. به نظر من تو هم داری وسط بازی میکنی. یعنی به هیچ کی زنی نداری، به هیچ کی داستانی نداری، روی نوار صاف داری میدی و من نمیتونم باور کنم این همه همیشه خوب بودن و به نظرم سورئاله. من اصلا یعنی فکر میکنم تنها کسی هستم که تو این بازی از اولین روز خیلی صادقانه، یعنی وقتی بچه‌ها دورم جمع شدن گفتم ما رأی نمیدیم، رأی ندیم، بیاین رأی ندیم و این حرفا، جایزه رو بگیریم و تقسیم کنیم، من اولین کسی بودم که گفتم همچین چیزی ممکن نیست. شاید این از طرف من ممکن باشه ولی من فکر نمیکنم همه آدما، حتی اون روزم سر میز گفتم اگه شما همتون انقدر آدمای خوبی هستین من دوست دارم بیرون از اینجا با همتون آشنا بشم و با همتون رفت آمد بکنم. بابا دیگه حس دیگه معلومه که علت این حس چیه؟ بالاخره یه چیزی با دیده باشی که به این حس بکنی. مثلا من میام راجع به اتفاقی که دیشب افتاد با تو شروع میکنم، حالا تو جمع صحبت کردن هم دارن نظر میدن، یکی میگه موافقم به این دلیل، یکی میگه مخالفم به، تو میگی شب بخیر من بعد دارم بگیرم بخوام. انگار مثلا همه چی رو داریم میشنویم، میبینی اطلاعاتو کسب میکنی ولی مثلا جایی که واقعا شاید یه چیزی بدونی یا یه چیزی نیاز باشه بگی هیچی نمیگی. نظر چیه؟ نمیتونم قانعت کنم شاید. نه نظر تو بگو. نه نظرمو بهت میگم. من وسط بازی نمیکنم. من جایی که با طرف میکشیدم کشیدم، گفتم، من صحبتمو کردم، من همونجا سر میزم صحبت کردم. یه مشکلی که دارم بچه‌ها خیلی نمیذارن صحبت بکنی، شاید به خاطر اونه که فکر میکنی دارم وسط بازی میکنم، ولی من صحبتمو کردم. حتی با سحر صحبت کردم، اونجا راجع به ساحل صحبت کردم. نه من احساس میکنم که شاید ساحل نباید میرفت. چرا؟ نه حرکت سحر رو دوست نداشتم، تایید نمیکنم واقعیتش. اینجا رو یه پرانتز باز کن. من داشتم با تو صحبت میکردم، تو از مدلت این مدلیه که یه پسری هستی وقتی یکی باهات صحبت میکنه یه جا رو متوجه میشه. یعنی همون لحظه مثلا من تا حالا چندی بار اومدم باهات صحبت بکنم، دارم باهات حرف میزنم، تو حواست نیست. مثلا بهت میگم، حتی مثلا بهت میگم این لیوان آب بده، داری با یه بره انگار مغزت کار، یعنی حواست یه بره. حواست نیست. دیشبم جوابت دادم، دوبارم جوابت دادم. اتفاقا دستیار چه سوالی بود اصلا؟ الان تو جای سحر
خب میخوای یه نفر رو حذف کنی تو این شرایط، تو به کی رأی میدادی؟ من ممکنه به ساحل رأی بدم ولی به تنهایی این کار انجام وگرنه این که رأی داده مشکل ندارم. تو میخوای به من رأی بدی خیلی هم اوکیه، اگه نتونم قانت بکنم دیگه بس. اگه نتونم قانت بکنم خیلی اوکیه، ولی اینکه بری یار جمع کنی بیای به من رأی بدی نامردی دیگه. آره. در مورد همین توپی که از من برداشته شده بود در مورد دروغ بود که پرسیدی، داشتم همونو جوابت میدادم. گفتم یعنی که من نفهمیدم. آره نفهمیدی. حالا الان بهت میگم چون که اصلا ابایی هم ندارم. درست سروش در اومد گفتش که جلو دوربینم معذرت خواهی کرد، گفتش که ببخشید هومن چون تو پر بود من یه دونشو همینجوری برداشتم، هیچ دروغی از تو نشدم. ولی مطمئنم که اینجوری نیست، داره یه سمت و سوی میده به یه قضیه‌ای. سروش داره یه خطایی میده. چرا از بین اون همه آدم، اون همه توپ، بیا توپ منو برداره؟ بچه‌م عذرخواهی کرد، میگه که نه من به خاطری که خالی نبودن عریضه این کارو کردم. ولی من همش دارم حس میکنم که یه داستانی هست. از اون ور سحر اینجوری میگه، از اون ور امیر صبح اینجوری میگه، امیرزا. حتما یه داستانی پشت پرده هست، درش میارم. نظر دیگه ای داری یا نه؟ مثلا آخه تو اینجوری یا حال میکنم به فلانی رأی بدم. نه اصلا به خدا حالی نیست. آخه حالی نیست. چون که من و الناس شاید بی‌حاشیه ترین بودیم، این داره یه سمت و سوی میده. آخه یه موقع هست تو حاشیه نداری چون واقعا حاشیه نداری، ولی یه موقع هستش تو ممکنه یه چیزایی داشته باشی ولی خودت داری بی‌حاشیه نشون میدی. من همینو میگم من متوجه نمیشم هومن واقعا اینه چه جوریه، اون حسه رو به من نرسوندی و تو من احساس میکنم، یعنی فکر میکنم هر کسی هر احساسی داشته باشه باید اولش که حق اینو داره که اون احساس رو داشته باشه. حالا تو هم حق اینو داری که بخوای اثبات بکنی خودت یا نکنی. ولی من ناراحتم الان. من از این قضیه احساس میکنم که یه حس خیانتی بهم دست میده وقتی من میام رو بازی میکنم، یه نفر دیگه اونجوری بازی نمیکنه. شاید دروغ نگفته باشی یا پنهانکاری شاید داری میکنی، اینو دارم میگم. متوجه نمیشم این قضیه رو که بخوای با همه خوب باشی، با همه اوکی باشی و به هیچ کسی زنی نداشته باشی. تو فکر میکنی اینجوری؟ من اینجوری نیستم. من دارم. من بعدم به خودت هم دارم. یعنی ممکنه رأی من خودت هم باشی. خب چرا به نظرت؟ چرا به من داری؟ به خاطر همین یه ذره ضد و نقیضی شاید برام. خب میشه مثال بزنی ضد و نقیض بودن؟ اما خوبی ولی در عین حال نمیتونم بفهمم که خوبی یا بدی. اینو نمیتونم متوجه بشم. من فکر میکنم بچه‌ها یعنی کسایی هم که میبیننم نمیتونم متوجه بشن که تو خوبی یا بدی. اگه اون این حس رو داری میگی که این یه چیزی که داری در مورد من فکر میکنی، یعنی اینکه من ریختی رو دایره، داری من قضاوت میکنی و هیچی از من ندیدی، هیچی هم نمیتونی قضاوت بکنی. یه حسی اومده. موضوع همینه چون هیچی ندیدم. آفرین، هیچی ندیدی، به خاطر همین منو داری یه طرفه قضاوت میکنی. اما اگه من بخوام تو رو قضاوت بکنم، من میتونم روزی که تو با روزا رفتی داخل خزانه و شب اومدی و به روزا خیانت کردی دیگه، راز روزا رو اومدی گفتید سر میز که روزا هم در اومد برات اینطوری کرد. چرا چیز خودت قبول نداری؟ قاطی اولندش که تو اگر بابت این موضوع مشکلی داری با من، نه خب اگه میخوام زیر ذره بین بگیرم میتونم اینو بهت بگم. بگیر منم جوابمو میدم. ولی تو برای چیزی که برای من اتفاق نیفتاده داری منو محکوم میکنی. خب موضوع همینه که آدم اینطوری هستی تو، یعنی من یه آدم اجازه بده درویی هستم. خب آره این حسو من میدی. خب آره همین که اصلا دیشب بعد از سحر من بودم که دروغگو بودم، این در واقع خب همینو میرسونه که غیر از تو افراد دیگه هم هستن که همچین فکر رو راجع به من دارن. نگاه کن شخصیتت اینجوریه که من اولین بار که سورپرایز شدم فکر می‌کردم تو خیلی آدمی هستی که اصلا صحبت نمی‌کنی، یعنی طوری مثل الناز میدونستم. بعد که اولین بار یهو مثلا سر محسن صحبت کردی و اینا سورپرایز شدم، ولی بعد از اونم برام شخصیتت بالا پایین داره. یعنی نمیتونم بهت بگم، یعنی نمیتونم برم بهت رأی بدم، نمیتونم بگم که از نظرم کامل سفیدی. میدونی چی میگم؟ یعنی برام وسطه، بالا پایین داری. خب یه مثال ملموس‌تر میزنی برام؟ من این یه روز رأی داری، یه روز رأی نداری. چی بگم نه؟
میخوایم مثلا دروغ با هم صحبت بکنیم، میخوایم من مثلا بچه‌ها خوبه که دارین راستشو با هم میگه، ولی مثلا بشید مشکلتون رو حل کنید واقعا با هم دیگه. حالا من اصلا واقعیت نمیدونم. من نمیدونم، دیشب گفتم شب بخیر، داشتم باش دوباره حرف میزدم، جوابش بهش دادم، حواسش نبوده، رفتم شب بخیر گفتم. من شدم یه آدمیه که چون که حرفای بچه‌ها رو گوش دادم رفتم خوابیدم، یعنی دیگه هیچی. من 100 بار دیشب من برم یه دقیقه کلا یه ذره راحت‌تر با هم باشین، شب بخیر راحت‌تر با هم صحبت کنیم. من راحتم. اوکی برو. حالا من احترام میذارم، دوست داری شاید راحت‌تر مثلا با هم صحبت کنی، میخوای بشین اینجا. قضیه دیشب یه مثاله. من 100 بار به تو گفتم بیا بشینیم با هم صحبت بکنیم، تو هر دفعه یه چیزی پیچوندی، مثلا یه بهونه آوردی. نه خب من حق اینو دارم که بگم آره اوکی بیا. نه این از نظر من، چون یه روز دلیل دارم یه روز دلیلی ندارم. خب الان دلیلت منم. آره میگم دلیلم تویی و دارم بهت میگم که مثلا من به این دلیل شاید به تو رأی بدم و اومدم دارم بهت میگم، چون میخوام متقاعدم کنی که چرا نباید این کارو بکنم. خب اوکی، تو وقتی که من صحبت کردم و ندیدی تا حالا این همه صحبت کردم، مثلا سر میز من حرف تو رو تایید کردم، برگشتم گفتم که هیچ کسی، من گفتم اگه شما، من یه حرفی زدم اتفاقا بچه‌ها هم بعد پشت صحنه همشون دارن این حرف منو تکرار میکنن. من گفتم اگه شماها واقعا همتون انقدر آدمای خفنی هستین، من دوست دارم بعد از اینجا با همتون رفت آمد بکنم. خب یعنی واقعا برای من خیلی عجیبه که همه با هم انقدر خوب باشن. خب منم حرف تو قبول دارم، فکر نمی‌کنم آدما انقدر خوب باشن. یعنی اگر تو شرایط مشابه، یعنی اگر مثلا اینجا رقابت نبود، ما هممون یه ویلا گرفته بودیم رفته بودیم یه هفته مونده بودیم، تا الان 10 نفر با هم یعنی با هم به مشکل خورده بودن، امکانه خیلی بیشتر. چطوری؟ تنها نشستی؟ بشین. خوبی؟ دیگه آره همین الان اومدم. الان من نرفت. تو خودت کسی هستی که وقتی مثلا سحر ناراحت میشه از اینکه ما داریم قضاوتش میکنیم میگی ما حق اینو داریم ناراحت بشیم، ولی وقتی یکی راجع به خودت داره این کارو میکنه تو میگی نه من نگفتم حق نداری ناراحت بشی. الان عصبی شدی. الان عصبی شدی. آدم یه حرف ناحق بهش میزنن آدم عصبی میشه. تو مثلا بیا یه تهمتی بهت بزنه روزا ناراحت نمیشی. چه حرف ناحقی؟ تو شما دو تا دیشب نشسته بودین داشتین در مورد این موضوع دروغ صحبت میکنین که من گفتم اوکی، توضیح دادم. همون موقع دستیار کارگردان اومد دوباره توضیح دادم. شما حواستون رفت به داب اسمش و فلان و اینا، دیدم دارین با خودتون حرف میزنین و فلان و اینا، دیگه خسته من بودم. گفتم بچه‌ها شبتون بخیر، من رفتم بخوابم. حالا چون اینجا یه سری مسائل وجود داره، طرف از این میترسه که بیاد یه سری حرفا رو بزنه، یه سری بر علیهش بشن، یه سری حرفا رو بزنه حذف بشه، یا اینکه یه سری حرفا رو بزنه یکی خوشش نیاد بگه خب تارگت من این، مثلا این اینجا این حرفو زد پس من اینو میدم بیرون. خیلی حرفا رو نمیزنن. منم مثل تو اصلا این حرکت رو نمیپسندم، این حرکت رو تایید نمیکنم. من واقعا احساس میکنم که اگه واقعا از ناراحت شده یه تو مخته باید برگردی بهش مستقیم بگی. الان مثلا سر به ما گفتش که یه سریاتون پشت من وای میستادین، یه سریاتون چیز میکردین، با من به من حمله نمیکردین فلان. گفتم آخه من نمیتونم وقتی انقدر مشخصه، من واقعیت نمیتونم. من معذرت میخوام، تو دوست خوبه منی، خیلی هم دوست دارم، خیلی هم باهات اوکی، ولی من نمیتونم بیام چیزی که اصلا انقدر واضح و مشخصه بیام پشت تو وایستم. واقعا خب به من میخندن، شخصیت من خندن، یعنی من دارم میبینم اینو کاملا مشخصه. به نظر من آدما نمیتونن انقدر خوب مطلق باشن، ولی این برنامه یه جوریه که مجبورت میکنه که با بغل دستت انقدر خوب باشی و هیچ باگی دستش ندی که بخواد حذفت بکنه. دیگه دایی هاشمو دوست نداره. چرا بابا هاشم دایی؟ بیا اینجا. هاشم دایی رو نه بغل میکنی نه بوسش میکنی. بابا تو بردیش دیگه، تو دیروز نیومدی همش. حالا امیر میگه که نه من تا حالا چندین بار، امیرم یه مدلش اینطوریه که وقتی باش حرف میزنیم فقط مثلا اگه 2 نفر صحبت کنن حواسش یه چیز دیگه دقیقاً نه یه چیز دیگه نیست، نه اصلا هم یه چیز دیگه نیست، همینه. حواسش به اون طرفه میره، متوجهی؟ یعنی چی شده سر چی الان؟ من دارم میگم نه من تو آشپزخونه بودم داشتم من داشتم با سحر صحبت می‌کردم. دیدم داره میگه که من عدس هومن ناراحتم. خب ناراحتی؟ خب بگو. همین دیگه. برات مهم نیست. میگم اگه بخواد به قضاوت باشه من باید تو رو قضاوت بکنم که روزی که رفتی داخل مؤدب باش. دیگه اتفاقی که افتاده دیگه حس آدم‌ها رو نمیشه عوض کرد. خب آره خب حس آدم. من فقط دوست دارم میگم همتون برید تو خزانه ببینید چه حسیه واقعا. نه به نظرم اصلا پشت وایسادن یا تو رو زدن نداره. هر کی نظری داره. خب مثلا من نظرم نسبت به تو این ماجرا بود، خب
و خب توی هر جمعی توی هر شرایطی قرار بگیریم این نکته منفی تو اگر حرف راجع به تو باشه خب مسلما میگم مثلا نظر من همین چیزی که گفتم. تو بیا قضاوت کن دیگه. آره دیگه کن. چی می‌خوای؟ وقتی که تو رفتی تو خزانه اومدی بیرون تو یه قولی داده بودی با یاری که باهات رفته بود تو خزانه، تو در اومدی بعدش چیکار کردی؟ سر میز اومدی به یار خیانت کردی. یعنی هم تو هم سحری که باهاش رفتین دوبار این کار کردین. اون راز نگهدارتون بود، شما راز نگهدار نبودید. اول از همه این که خیانتی صورت نگرفته. من این یه چیزی بوده بین من و رضا، خودمون میدونیم چجوری حلش بکنیم و من با رضا صحبت کردم. خب هم اون یه سری چیزا رو قبول کرد هم من، یعنی این قضیه رو حل بین خودتون بوده، ولی بین دیدگاه من میتونستم بین خودم. میذاری صحبت بکنم؟ آره میذارم. الان مسئله‌ای که خیلی مهمه اینه که گروه یه ذره داره بی‌اعتمادی توش موج میزنه. دقیقاً. تبسم داره وسط بازی میکنه و این برای من عجیبه. خب این میشه مثلا نکته منفی. همونطور که نکته خوب ببینم میگم. خب الان قانع نشدی؟ نه نیست. تو اصلا نمیفهم. خب نشدم. مسئله‌ای که من دارم با تو مطرح میکنم یه چیزی بین ما. منم اگه بخوام قاطی بکنم خیلی کسا میتونم الان با تو موضوعشو قاطی بکنم، ولی الان دارم راجع به خودمون صحبت میکنم. لطفاً مسائل رو با هم قاطی نکن. این که من تک بودیم، اوکی تک بودیم، چه ربطی داره؟ من دارم به تو میگم بیا 10 بار من خودم گفتم بیا با هم صحبت بکنیم، تو به من میگی نه یا بهونه میاری فلان. الان قضیه من و رضا چه ربطی داره به این؟ هر کسی به نحوی از نگاه خودش با یه نفری وارد یه مشکلی شده. حالا هر کسی که دارم میگم بعضی اکثرشون البته یه جورای مشترکه، حق هم دارن بعضیشون، اما تا مادامی که اون دسته کار نکنه رو همون بدعتی که با هم گذاشتیم بمونیم هیچ خوب پیش میره. یکم بیشتر دقت کن به حرف زدنام. من اصلا کلا خودم آدمیم که از روز اول با این قضیه مشکل داشتم. من دیروز اومدم اینجا صحبت کردم، گفتم که اگه قرار بازی کنیم، ببین نکن، دو حالت وجود داره. اگه قرار رفاقت کنیم هیچکی بازی نکنه، خب وایسیم تا دونه دونه خودشون حذفمون کنن بریم. خودشون که حذف نمی‌کنن، توسط ما حذف میکنن که خب همین اینو من مشکل دارم. گوش کن بذار حرفم تموم شه. اینو گوش کن حرفم تموم شه. اگه قراره بازی کنیم همه با هم بازی کنیم. چرا 2 نفر بازی میکنن بقیه نمیکنن؟ از نظر من بازی کردم. از نظر من تو خوب بازی میکنی. ربطش اینه دیگه. من اگه بخوام مثلا من حتی یه همچین مورد مهمی رو که داشتی هیچ وقت در مورد تو قضاوتت نکردم، نگفتم که تو یه همچین مورد مهمی که اومدی از خزانه بیرون. خب الان داری میکنی. نکردم، میگم اینو داشتی. چون ببین صحبت‌های تو این 2-3 روز با صحبت‌های تو با تفکر تو روزهای اول داره کم فرق میکنه. به خاطر اینکه حالا اون روز تصمیم گرفته والا به هر دلیلی رفتی با سروش صحبت کردی، اینقدر نه سروش رو برای بقیه توجیه نکن. نه خب میگم به نظر رفاقتی من کار نمیکنم، الان دارم بازی میکنم بیشتر. آره نه رفاقتی. ببین من تو بیرون از اینجا رفیقی. نه منظورم این نیستش که دارم. نه الان آره تو داری بازی آره. میگی که مثلا یه سری میگی ما همه کردیم رفاقتی، ولی مثلا تو چیزی که من برداشت از آره. ولی مثلا تو داری بازی میکنی، رفاقتی کار نمیکنی. در صورتی که من الان اومدم اینجا اگه جور دیگه ای بود، اگه رفاقتی، اگه بازی بود، خب من الان نظرم تویی برای رأی دادن میرفتم یه اسم تو میگفتم تمام میشد میرفت، ولی چون رفاقت هست، این نظر منه نسبت به ماجرا، چون رفاقت هست میگم من اول مشکل میرم به تبسم میگم خب و باش حرف میزنم راجبش ببینم که میتونیم به این نظر مشترک برسیم یا نه، و اومدم اینو میگم. یعنی من با این کار دارم مثلا حضور خودم رو به خطر میندازم. اگه تو بگی پلن بازیه، پس یعنی کاری که من دارم میکنم میشه رفاقت. خب همینو میگم تو اینجوری من فقط فکر کنم به خاطر اون رشد بودن است که این صورت افهام پیش بیاد. یه بار مثلا تو بازی، یه بار رفاقتی.
خیلی برام جالبه که مشکلی که با هومن خوردی الان دقیقاً دیروز هومن با من صحبت کرد و یه همچین مشکلی رو با سحر داشت. آره خب دقیقاً درک همین. میکنی چی دارم آره میگم؟ درک میکنم ولی مثلا داستان من الان خودم رو با سحر نگاه میکنم. سحر مثلا چندین بار من شاید بیشتر 5-6 بار بهش گفتم بیا با هم دیگه صحبت کنیم. 5 دقیقه دیگه حالا دیگه بعد صحبت کردی. خب ببین الان هومن واقعا ببین این مشکلی که امیر باهات خورده خودت دقیقاً همین مشکل رو با سحر خوردی. دقیقاً الان چرا مثلا یه همچین برداشتی این کرده میتونی قطعا حلش کنی براش. دقیقاً تو چه یه فکر مشکل مشابه عینش رو تو داشتی با یه نفر دیگه از همین بچه‌ها. گرفتی چی میگم؟ من هم تلاشم همش که تو بین بچه‌ها این رو جا بندازم که از سمت سحر فعلا نیست. یعنی اینجا گزینه یک گروه الان همه اینو میدونن. حالا نمیدونم چرا من قبول داری. قبول دارم خب. حتما. اینجا گزینه شما نیست. یعنی بهش اصلا فکر این نباش. فقط سعی بکن همون آدم پر انرژی و شاداب که کنار اسب تروی بود هنوزم سر جاشه واقعا. یعنی قطعا هم بعداً خواهید دید کسی قرار نیست واقعا پیش اسب تروی رأی بده. من که نظرم همینه تا آخرش هم همین میمونه و نمیتونم بفهممت که مثلا این آدم واقعا داره بازی میکنه من باش بازی کنم یا نه رفیقمه منم باش رفاقت کنم. این قطعا که رفیقمی ها ولی توی بازی دارم میگم. ولی من خودم میدونی نظرم چیه. من خودم نظرم اینه که اگه یه بار دیگه مثلا من تو دوش بخوام شرکت کنم به طور مثال یا مثلا یک بار دیگه بیام فلان قشنگه با هم بازی کنیم. بازی قشنگه میتونه شیرین باشه به شرط اینکه همه از اول صحبت بکنیم که آقا ما میخوایم بازی کنیم. رفاقت این وسط وجود نداره. رفاقت برای بعد ویلا. نگاه دوتاش شاید از دید شما یکی باشه ولی از نظر واقعیت یکی نیست. به خاطری که سحر من 5-6 بار بهش گفتم بیا بشین صحبت کنیم. حالا امیر که داره میگه دیروز یه بار صبح به من گفت بیا بشینیم یه جا صحبت کنیم که اصلا فرصت نداشت. اجازه میدی منم صحبت کنم؟ شما صحبت کردین من واسه صحبتت نپریدم. چندین نفر اومدن با من صحبت کردن اسمم نمیبرم که تو مسعود الان که این اتفاق افتاده ما میدونیم تو ناحقی میکنی. اگر یه زمانی برسه که هنوز زمانش نرسیده چون همه میدونن رأی اول من کیه تو بین ما و سحر رو انتخاب میکنی. من فکر میکنم که مسعود خیلی با سحر اوکیه و اینو قشنگ داره نشون میده و حتی اون روزی که ما همه به اتفاق ناراحت بودیم از سحر به خاطر تصمیمی که گرفته و پی تصمیمش اشتباهاتی که داشته و بیان کردیم حتی توی بازی که دروغ بوده یعنی انتخاب کسی که دروغ میگه بوده هیچ وقت سحر انتخابش نیست. نمیدونم سحر چه کار کرده چه شکلی تو دل مسعود جا شده که این اتفاق بین مسعود و سحر همچنان هست و این اتفاق نمیافته. ولی من چیزی که حس میکنم فکر میکنم اینه که مسعود دلش صاف نیست با سحر و اون اشتباهاتش رو میفهمه اون تناقض حرفاش رو میفهمه. شاید نمیخواد فعلا پذیراش باشه شاید فعلا نمیخواد شنوندش باشه ولی مطمئنم روزی میرسه که اگر بین کسی که واقعا صادق تره و کسی که یه سری اتفاقا رو رقم زده شاید توی اون انتخابش دقت بیشتری بکنه. چون چیزی که من از مسعود میبینم اینه که حس خوبی ازش میگیرم تا اینجا. چیزی نیستش که بخواد حرف بدی یا کار بدی رو انجام بده. همینطوری که با سروش مشکل داره و کاملا داره اینو نشون میده و به خودش همه رو میگه و میگه اگر من خزانه برم به تو رأی خواهم داد. آخه میدونی قضیه چیه؟ به نظر من مثلا محسن هم همین کارو میکرد. محسن ببین تا اصلا بازیه چجوریه؟ بازیه اینه که شما میای اینجا 10 تا شرکت کننده دیگه هست و لازمش اینه که با همه ارتباط بگیری با همه دوست شی و ناخودآگاه رفیق میشی. خب ولی این که کجا حد و مرز بذاری تو کدومش مهمه. به نظر من کاری که محسن میکرد همین بود. اومد از رفاقت سوء استفاده کرد. خب یعنی میومد با همه رفیق میشد و جای دیگه جور دیگه رفتار میکرد. خب ولی نه دیگه یعنی تا روز آخرم تارگتی نداشت که رفت از اینجا. ولی من از روز اول که اومدم موضوع مشخص کردم. گفتم آقا این آدما برای من رفاقت، این آدما برای من بازی.
اونا زمانی که یک لغزش از تو دیدن اومدن سراغ من، چرا قبلش نیومدن؟ من گفتم میخواستم ببینم خب منو چطوری شناختن. اصلا آیا مسعودی که این همه ادعا میکنه، میگه عادله، میگه من برام هیچ وقت بین بد و خوب همیشه میرم خوب رو انتخاب میکنم، الان هم حاضر هستش که اگر یک دوستش مثلا تو جمعی اشتباهی کرده که خودش هم منتقد اونو گردن بگیری که دوستش رو انتخاب کنم، بله. ولی مسئله ای که هستش اینه که الان شما اصلا اینجا مطرح نیستید و نمیخوام بیشتر از این بولد بشی. واسه همین میگم ندی که در مورد اشتباهی که کردی صحبت بکن، نه در موردش بحث بکن، نه اون زنایی که تو دلت داری رو توی صحبتات بیار. دیروز صبح به من یه بار گفت که دیگه حالا داستان همون بچه‌ها پیش اومد و اینا دیگه اصلا نشد، فرصت نشد که صحبت کنم. بعدش هم رفتیم بازی و بعدش هم اون دروغه و اصلا فرصت نشد. آخر شب که دیگه تموم شد میخواستم برم بخوابم، بعد از شام نشسته بودیم، خودت هم نشسته بودی رو میز، تازه من اومدم پیش شما دوتا که نشسته بودین روی میز، من اومدم پیش شما دوتا نشستم پیشتون، داشتم صحبت میکردم، اون مسئله رو باز کردم، دوبارم در موردش حرف زدم که شما با دستیار کارگردان حرف زدین. یعنی ببین این تفاوتش اینه، متوجهی؟ سحر 4 بار 5 بار نیومد کنار من، ولی من دیشب خودم رفتم سمت بچه‌ها با امیر مثلا حرف بزنم، موضوع 2 بار باز کردم، ولی عین 2 بار امیر من دارم باهاش حرف میزنم، من دارم باهاش دوباره سرش رفت تو گوشی دستیار کارگردان. خب منم دیدم وقتی که اینجوری خودشون دارن با هم دیگه حرف میزنن، به حرف من اهمیت نمیده. امیر همسن پسر منه، یعنی من پسر داشتم همسن پسر من، ولی گفتم اوکی بچه‌ها خوش باشین، شبتون بخیر، من میخوام برم بخوابم. چون نمیشه همه رو تو نگه داری، تو یه سری رو میتونی سلکت کنی و حمایتشون کنی و حتی از خودت بگذری براشون، ولی یه سری ها رو نمیتونی این کارو کنی، پس مجبوری. حداقل برای من اینطوریه که یک کاتگوری میشه کاتگوری غریبه تر که میخوام باشون بازی کنم، یک کاتگوری میشه کاتگوری که دوستامن و میخوام باشون رفاقت کنم تو این بازی. این تناقضه به خاطر همینه. آره مثلا من شاید مثلا با ساحل بازی کردم، واقعا من اون رفاقتی انجام ندادم. اینجا یه بازیه، خب بازی اگه متوجه شده باشی، بازی مثل بازی مافیا داره پیش میره. بازی مافیا رفتی تو حالا بازی انجام دادی؟ من 10 سال مافیا بازی کردم، دلیل اینکه همه چیزو خوب حدس میزنم همینه. میدونی دیگه. به این بازی مافیا اینجوریه که وقتی اگر توجه کرده باشی دیدی و بازی رو شب اول شب دوم یهو مثلا مافیاها میان یک حرکتی رو میکنن، یهو از یه اشتباه کوچیک یه نفر که شهره یا کاراگاه یا دکتره یه کره‌ای میگیرن و همه یهو دیدی همه حجم‌ها میره موج سواری میکنن، همه فردا آره راست میگه تو هم میریزن رو اون طرفه، کاری که با ساحل شد. میدونی چی میگم؟ متوجه منظورم هستی دیگه. سری حجم‌ها رو میریزن رو اون یه نفر، میگن به به الان یه سوتی یارو داد، بریزیم روش، بقیه هم رایشون رو اوکی کنیم، شهرهای دیگر هم مجبور کنیم که آره این مافیاه، بزنیمش بره بیرون. حالا تو بودی اینجوری با من اول از همه این که یک بار نبود، من نمیدونم تو نشیندی، شاید اون دیگه یه قضیه دیگه است. من اصلا اینو تو جمع بیان کردم، گفتم بچه‌ها من دوست دارم که با تک تکتون یه سکانس داشته باشم، حتی اگر شده مثلا 2 نفری باشه، حالا 3 نفریامون که زیاد بوده، 4 نفری جمعیامون زیاد بوده، ولی اینو گفتم که حتی به خاطر اصلا اینکه تصویر باقی بمونه، اصلا یادگاری بشه، اصلا صحبت هم به هیچی. دوست دارم که این سکانس رو تک به تک با همه جدا داشته باشم. اینو تو جمع گفتم یه بار. من نشیدم اینو گفت. خب یه مشکل من نیست که عزیزم، من شاید اون لحظه من تو جمع نبودم. آها بعد به من میگی تو خودت حواست نیست. خب من میگم شاید اون لحظه نبودم، ولی کسی که اینجا چیزی بگه من اصلا بعدش هم 2-3 بار باز اومدم بهت گفتم اومدیم با هم صحبت بکنیم، مثلا خارج ضبط گفتم ببین نگهدار، مثلا میتونیم توی ضبط این صحبت‌ها رو با هم انجام بدیم، خودت هم موافقت کردی، ولی زمانش که رسیده هیچی. الان خندت برای چیه دقیقاً؟ داشتم فکر میکردم به اینکه یه بار گفتی. اصلا یه بار گفتم. خب ولی مثلا من با تو سعی کردم که مثلا رفاقت کنم، بازی انجام ندادم. من هر آدمی رو نسبت به خودش باهاش رفتار کردم، نسبت به اون وایبی که ازش گرفتم، نسبت به اون حرکاتی که ازش دیدم باهاش رفتار کردم و این باعث شده که تناقض ایجاد بشه. من نمیتونم بیام بگم توی یه جمعی بشینم و بگم که من با همه اوکیم، با همه مشکلی ندارم،
و با همه در صورتی که مثلا با یکی حال نمی‌کنم بگم توی رو بگم من تو رو خیلی دوست دارم ولی شب برم رای بدم. من این کارو هیچ وقت نکردم نسبت به هیچ کس. این قضیه فقط مرتبط با تبسم نیست. خیلی الان دارن به نظر من حالا وسط بازی میکنن. الان حداقل مسئول میتونم از این ماجرا مستثنا کنم، چون که ما با هم صحبت کردیم و بهش گفتم وسط بازی کردی و اینا، ولی اون میگفت نه من وسط بازی میکنم ولی راه کنم. و الان میبینم که از اون وسط بازی کردن یه مقدار اومده بیرون و حتی انگوش اتهامو آورده به سمت خودم، ولی من اوکی مسئله ای ندارم. فکر میکنم تو این ماجرا، یعنی میگم نظر تو هم نیست فقط، نظر خیلی از بچه‌ها، چون تو پای منم تمام شده بود بعد سر یه نفر دوم دروغگو تو این جمع از نظر بچه‌ها منم، ولی این صرفاً یه نظریه است، یه ایدئولوژیه که من انتخاب کردم که فقط یه سری رو سیف نگه دارم و رفاقت کنم و همین باعث میشه که همه ماجراهای ما جذاب‌تر بشه، چون که نمیشه همه چی خوب باشه. الان اون گفتش که در گذشته گفت راه من همین میرم، ولی الان اومده داره با هم صحبت میکنه، میگی تو فلانی، تو اینجوری، تو اونجوری، راه تو اشتباهه، من اگه بخوام رای به خروج کسی بدم به تو میدم و اصلا من همین رو میخوام، این که هر کسی که مشکلی با من داره هیچ چیزی رو در نظر نگیره و بیاد صرفاً انتقاد کنه، چون من یه بخشیش اینجاه که دلم میخواد راجبش حرف بزنم و حالا یه جایزه‌ای هست و دلم میخواد بهش برسیم. یه بخش بزرگتری زندگی شخصیمه که من دوست دارم با این شناختا، با این ریاکتا به رشد شخصیت خودم کمک کنم و متاسفانه بچه‌ها به نظرم دارن فرصت اینو از هم دیگه میگیرن و راه من به نظر راه اوکیه، چون بچه‌ها دونه دونه دارن میان توی این راه و انتقاد کن‌تر میشن. این اتفاق برای منم داره میفته، یعنی احساس میکنم افتاده. من دارم میگم تو باهوش‌تر از این حرفایی، من اصلا نه الان میخوام خودم رو صفی کنم نه چیزی، من دارم میگم بازی مافیا اینقدر سختش نگیریم، تهش هم اگه به ناحق به منم رأی بدن دادن دیگه، میری بیرون دیگه. کسی که داره سخت من همیشه میگم که الان کسی که داره رفاقت بینمون مهمه، بعدش مهمه، اصلا مهم نیست این بازی چه اتفاقی میفته واقعا. ببین ما توی برنامه‌ای هستیم در درجه اول، جدا از این که داریم بازی میکنیم، ما بازی نمی‌کنیم، بعد بازی کنیم. چرا من که دارم بازی میکنم، من تنها کسی که اینجا حرف نمیزنه، تنها کسی که اینجا داره حرف میزنه برعکس چیز منو سروشیم، بعدم تو داری حرف میزنی یا هومن. ولی شما کسی از ترس اینکه مبادا بهش کسی رأی بده نمیاد صحبت نمیکنه. دیروز گفتم برعکس میگم، همه فکر میکنم من دارم آدم خوبیم، من آدم خوبی نیستم، نه من آدمی ام که چیزی که بدر دارم میبینم، دارم با سروش بارها حرف زدم، منتها دلیل اینکه بهش رأی نمیدم دلیل نیستش که من آدم خوبم، نه منم طبق قوانین بازی رأی دارم، منتها صحبت کردم گفتم تو حتی اگر بدترینم باشی مادامی که مجبور نشم حاضرم باید پولو شیر کنم. لیاقتشو داری بمونی اینجا. جمله من اینه، من میگم من در کنار تو اینجا میمونم، پولو باید میخوام شیر کنم. آفرین میفهمم. ولی یک سری نه، من با ساحل بازی کردم، من رفاقتی باهاش انجام ندادم. پس احساس میکنم الان این که گفتی میخوام تو رو هزینه از حرفای خودت به نتیجه که گفتی میخوام تو رو حذف کنم، در واقع می‌خواستی با من صحبت کنی. دقیقاً میخواستم صحبت کنم. آفرین. ولی اگر شخص دیگه بود که میخواستم باش بازی کنم این حرفا نمیزدم بهش، میرفتم یه اسم میگفتم تو رای گیری و تمام. فکر میکنم که حالا یه توپی زد ولی منم تونستم قانعش بکنم. فکر نمیکنم رأیش من باشم. حالا بیشتر دقت کن ببین چه جوریه رفتار منم، بیشتر دقت کن ببین. من واقعا وسط بازی نمیکنم، پاشم بیفته رأیمم دارم، رأیمم میدم. گفتم اگه به عقبم برگردم شاید یه جور دیگه بازی کنم. واقعا بریم ببینیم چی شد، چی کار دارم میکنم. بچه‌ها داره دعوا میکنه. دعوا میکنه، نرماله. نرماله اینجا. مگر اینکه مجبور بشم بیام حذفت کنم. دقیقاً. یعنی ما هممون اومدیم اینجا به خاطر این پوله که این جایزه‌ای که هستش و یه آزمایشی از هم، یه آزمونی از هم بگیریم و بگیم که کی کدوم افراد بیشتری باقی میمونن که حاضر میشن این پوله رو با هم شیر کنن. این خیلی مهمه. ولی شاید حالا مبلغش بالا باشه یا پایین، من نمیدونم چقدر آخرش تو خزانه برامون میمونه هرچی، ولی چیزی که مشخصه
اینه که شما در این بازی جدای از مسئله اون مبلغ پولی که قرار برنده بشی که حالا برای خیلی‌ها جذابه، تو زندگی هر کدوممون امکان داره یه تأثیری حالا بالا پایینی بذاره، باید به هر حال اون وجه خودمون رو توی بازی هم باشیم. تو برای من شهری هستی که یک تیر داری، یک تیر. من تو بازی مافیایی کردی بس میدونی. بله قطعا منم خیلی با مافیام خوبه. از ترس این که مبادا بزننت میخوای اون تیر رو داشته باشی، یعنی تو ذاتت برای من شهره. خب الان حرف من داشتم ناراحتی موضوع همینه. موضوع من توی این ویلای 20 همینه که ما حرف خیلی برام خنده داره که ما حرف دیروز تو به من گفتی یه بار میکنم. با هم حرف بزنی، گفتم اوکی، حالا دیگه بعدش دیگه توضیح دادم دیگه نشد آقا، داستان دعوای سر من نشد. آقا ما صحبت رو میکنیم، اومدم داشتم صحبت میکردم، نیست که حل نشه. خب اگه ناراحت بشه من باید ناراحت بشم که خودت زده به نه خیر به خاطر اینکه ببین تو خودت که تو خودت کسی هستی که وقتی یه نفر میاد این حرکت رو انجام میده ازش ناراحت میشی، بهش خورده میگیری، خودت قضاوتش میکنی به قول خودت، ولی وقتی یه نفر دیگه میاد نسبت به تو این کار رو انجام میده یه دفعه مثلا عصبی میشی، میگی نه تو حق نداری این حس رو داشته باشی. من نگفتم حق نداری. ببین اگر اوکی بودی با این قضیه الان این ریاکشن تو نبود. خب به نظرت اون بر بریم این بر بریم؟ که دعواست این بر اومد دعوا این بر خیلی دعوا این بر هیجانش بیشتره به نظر منم بریم این بر. همش تو ذهن ترسین، چون زیاد صحبت میکنی مثل من ولی رو صحبتات کنترل نداری. اون کنترلت هم بابت چیه؟ به خاطر اینکه میای قضاوت میکنی، میگی من الان میدونم اونا این فکر رو میکنن. آخه قبول کن دیگه دیروز حجم اینقدر رو من بود که من باید از خودم دفاع میکردم. این کاملا من باید دست و پا میزدم که نشون بدم شهرم. کاملا نرمال بود که شما این رو بدونی. من اگه قبول کنم که شهر نیستم با سروش هم همینجوری برخورد شد. کسی که اینجا یه حرکت خطایی انجام میده باید بعدش، منم باید باشم، باید بعدش عواقبش رو ببینه. یعنی اونجوری نیست یکی بره اونجا یکی رو بندازه بیرون. ببین همونجوری که تو دیروز ناراحت شده بودی که گفتی من خیلی ناراحتم، یعنی چی که تو جوربین من که میخوام دروغ بودن فرد این ویلا رو من خودم میشناسم، نظرم من میدونم با 1000 تا دروغش تو نیستی. ولی ناراحت نشدیم اگه افراد دیگه هم که از اینجا رفتن الان نیستن، اونها هم یک خانواده‌ای دارن، اونها هم ناراحتن. آخه من شنیدم، من تو آشپزخونه بودم حرفتو شنیدم. خب من می‌خواستم تو چه می‌دونی؟ تو یه دفعه دیگه رو گفتی که اینجا بود داشتم میومدم بیرون آب برداشتم اومدم بخورم. خب الان گفتش که آب برداشت اومدی از دست هومن ناراحتم. خب چی گفتی امیر؟ از برای چی ناراحتی؟ خب الان یعنی چی؟ الان مچ منو گرفتی الان این وسط؟ شاید تو تا حالا دیدی من پشت سر یکی حرف بزنم تو روشم نگم، حتی اگر رأیم می‌خواستم بدم یا رأیم دادم؟ نه ندیدم. خب دیگه پس قطعا من وقتی اومدم با سحر یه سوالی پرسید از من، شروع کردیم صحبت کردن، رسید به اونجا. حالا چیکار کنم؟ لالچم حرف نزنم؟ نه حرفتو بزن. حق نداریم به همین سادگی یه شخص رو از بازی بیرون کنیم. باید تمیز بازی کنیم که الان مافیا رو بیرون کنیم. اونم حق داره اینجا باشه، از این جایزه بهره ببره، مگر اینکه در بازی اینجا جا را بیفتیم و مجبور بشیم انتخاب کنیم. اون موقعی که میخوایم انتخاب بکنیم کسی نمیتونه بهمون خورده بگیره. خب این خیلی نرماله که مثلا دوست صمیمی الناز من نباشم. دقیقاً داشتم دیشب همین میگفتم. گفتم خب درجه بندی داره. گوش کن به الناز ولی من ناراحت نمیشم اگر الناز من، چون به خاطر اینکه من ذات الناز رو میدونم، فقط میتونم دوست صمیمی الناز نباشم. همونجوری هم دوست صمیمی من میتونه الناز نباشه. خب الان خوبه که نشستین با هم داشتین حرف میزدین، فقط نمیدونم چرا قاطی کردین. نه مشکل دقیقاً من سر این عصبیم که این داره برمیگرده میگه که من خودم یه چیزی رو تجربه کردم، حالا تو هم داری تایید میکنی دیگه، یه چیزی رو آخه تو دوباره داری حرف خودت تکرار میکنی. یه دقیقه وایسا عجیبه. خب هومن ولی این حس مثل تو که این حس نسبت به سحر به دست بابا داده دارم بود. توضیح میدم. دیروز به من گفته، حالا اگه هم پریروز گفته مثلا فلان، دیشب خودم اومدم سر میز با این دو تا صحبت بکنم با رضا و امیر. اینجا بیرون کردن یک فرد، کشتن شخصیت حداقل بازیگری پلیر بودن این شخص تو این بازیه.
خوب به این دقت بکن، یعنی واقعا میشه جای قضاوت. اگر تو فردا من مثلا شما یه قاضی بودی در بود یه حکمی بدی، اگر نزدیکترین شخصتم که دیگه خیلی دوستش داری بیاد، تو نمیتونی حکم رو چیز دیگه بدی، چون نفع و منفعت یه شخص دیگه هم این وسط هست. دوبارم حرف زدم، حرفم باز و بسته کردم. نمیدونم الان نمیخوام صحبت کنم چون واقعا عصبی هم سرش و اگر حرف بزنم میترسم یه چیزی بگم. نه تو مدلت اینطوریه آقا امیر، هم میبری هم میدوزی هم تن آدم میکنی. خوب میکنی. ما می‌خواستیم یکم صحبت بکنیم، صداتون یه جوری میومد که ما اصلا نتونستیم با هم صحبت بکنیم. ما هم داشتیم آماده میشدیم. آره. چه خبره؟ یه قرص بیار. حالا هرچی من توضیح بدم او توضیح بده او توضیح بده، بحث بالا گرفت دیگه. ولی بچه خوبیه، چیزی تو دلش نیست. نه این توی ویلا هیچکی نمیتونه باش که همه وسطن. نه من حالا وسط نیستم، میخوام صحبت. خب وسط بودن چه ایرادی داره مثلا؟ یعنی چی وسطین؟ اینو میخوای؟ اینو میخوای؟ نه فردا. تو نوعی میری تو خزانه، نظرت محترمه، من میرم تو خزانه، روزا میره تو خزانه. روک به بچه‌ها گفتم بچه‌ها نباید از هم ناراحت بشیم، مهم اینه که بیرون از این بازی ما با هم رفیقیم، ما اومدیم یه بازی رو شرکت کنیم، یه دور هم باشیم، خوش بگذرونیم، بازی کنیم بره. مثلا اینکه تو داری حکم بازی می‌کنی سر تیبل پوکری با یه نفر، خب تو نمیتونی بگی من آسمو رو نکنم رفیقم رو به رومه، غیر از اینه. حکم بازی می‌کنی آسو رو می‌کنی دیگه. بله. با تک دلت هم تک دلت چه می‌دونم که رفیقت هم می‌بری دیگه. کریم. تک دل رفیقت هم می‌بری، نمیای اونجا بگی حالا با میگی آقا بازیه. اینم بازی ببینیم. اگه من نوعی اگه توی نوعی میرین تو خزانه ببین شاید فکتی هم نداشته باشه، ما مجبوریم دیگه. الان مثلا من واقعا دیگه الان توی این جمع حالا به غیر از ساحلی که دادم که حالا اونم واقعا الان خیلی ناراحتم، یکی دو تا فکت داشتم برام لول بندی هم بود دیگه. مسلمه که من ببین محترمه، ببین مسلمه من بین مسعود و ساحل خب ساحل رو انتخاب میکنم برای خروج. میگه نه هر وقت میخوام الان یادم اومد تو الان گفتی که هر وقت میخوام باهاش حرف بزنم میگه از بیرون نگاه میکنه به آدم، حرف نمیزنه، بعد میگه بچه‌ها شبتون بخیر من میخوام برم بخوابم. یعنی من نشستم همه رو زیر ذره بین گرفتم. گرفتی دیگه. خب تو الان داری توهین میکنی. چه توهینی؟ زیر ذره بین گرفتن توهینه؟ نه یعنی داری میگی که من بیرون دارم یه قضیه نگاه میکنم یکی تون اینجوری که در صورتی که من اومدم با تو صحبت کردم. ما هممون داریم این کارو میکنیم، هممون اصلا باید همدیگر زیر نظر بگیریم، این توهین نیست. آخه تو ذره بینی که الان رو من گذاشتی و داری یه جور دیگه میگی. چه جوری دارم میگم؟ زیر ذره بین گذاشتی دیگه. آره زیر ذره بین گذاشتی، خب منم گذاشتم. خب این چیز بدیه؟ ما هممون همدیگر رو کارهای همدیگر رو نگاه نمی‌کنیم. چرا قطعاً به نظر من. خب دیگه بپذیر دیگه، یه چیزی اشتباهه بپذیر. مشکل اینه که نمیپذیری. خیلی جالب. من الان تو جای من بودی چه حسی داشتی؟ تو دیشب خودت رفتی. آخه اصلا الان تو فکر کن همه حرفای عمی زده. تو داری الان دیشب من خودم اومدم با تو حرف بزنم. تو الان داری میگی. الان داری به من میگی که نه از بیرون نگاه می‌کنی به آدمون برمی‌داری. الان اصلا یه مسئله دیگه رو انداختی وسط. تو اصلا اونو ول کن. تو داری میگی چرا اونو ول کنم؟ حرف زدی. تو داری میگی اونو راجعش صحبت می‌کنیم بعدن. تو داری میگی من خودم اومدم با سحر فلانی صحبت بکنم چند بار، جواب منو نداده یا مثلا نکرده این کارو و من ناراحت شدم و تو از نظر خودت حتی از نظر من هم فکر می‌کنم که تو حق اینو داری که ناراحت بشی. اوکی، ولی منم از اون طرف این حس رو نسبت به تو دارم. ولی تو الان این حقو به من نمیدی که من عصبی بشم. تو زبون میگی که اشکالی نداره عصبی بشی، ولی تو رفتار یه چیز دیگه داری نشون میدی به من، انگار که من مقصرم که ناراحت شدم. خب ناراحت شدم دیگه. خب اوکی، من نمیگم تو الان مثلا ناراحت نشو، ناراحت بشو، ولی خیلی مهم نیست براش. نه اینطوری نیست. نه واقعا اینطوری نیست. ولی حرفت هم اشتباهه که داری به من میگی که تو میای بالا سرمون مثلا حرفا رو میشنوی بعد میری میگی. من نگفتم فال گوش وای میسی، گفتم زیر ذره بین گرفتی حرفا رو. حرف تو کامل الان تو فیلم هم هستن. خب من گفتم تو ذره بین میگیری. آره این جمله ذره بین کلمه دیگه هم استفاده کردی. چی گفتم؟ خب فکر کن ببین چی گفتی. چی گفتم؟ چیز دیگه گفتم. گفتی که وای میسی، خب حرفا رو میشنوی دیگه جواب نمیدی با صحبت میری. این یعنی چی؟ یعنی یارو من دیدم این حرکتو ازت بارها. حالا بعد خوبه رو تو صحبت میکنم. من دیشب خودم اومدم دارم بهت میگم با صحبت کردم. بعد از 7 روز 6 روز
نه قبلش هم که با هم صحبت کرده بودیم، فقط این نبوده. تو دیروز فقط یه ما بار به اصلا من مکالمه‌ای با هم نداشتیم هومن. قبلش ما چه صحبت دوتایی با هم دیگه داشتیم آخه. خب من دارم همینو میگم. مثلا من فکر میکنم 10 12 13 روز گذشته حسابش از دستم در رفته. شما اصلا یه بارم با هم حرف نزدین؟ ما اصلا سکانسی نداریم که مثلا نشسته باشیم دوتایی با هم. پاره کنیم. من برم میام. من نوعی میرم توی خزانه، دیروز جلوی خودشون گفتم آقا من روزا رفیقمه، مثلا تو رفیقمی، یه سری‌ها رو دوست دارم، بریم پیش بچه‌ها اونور صحبتام بکنیم، یه سری‌ها هم رفیقمه. دایی روز من داشتم بگیرم درجه بندی میذارم دیگه، آروم آروم. بعد تو میای میگی مثل این میمونه که طرف یه کاری کرده، لحظه آخر داره میاد اعتراف میکنه، بعد انتظارم داره که سفید شه مثلا. اتفاقی که افتاده بینمون دیگه. خب آیا به نظرت این الان توجیه درستیه؟ اوکی صحبت کردیم، بعد 7 روز صحبت کردیم مثلا، که اونم تازه به 2 کلامم نکشیده. مشکل من اینه و اینکه تو نمیپذیری که من الان آقا باید ناراحت باشم. تو میگی امین نه. جان شما یک بار به من گفتی و یک بار دیروز بود، دارم توضیح میدم برات، انگار متوجه نمیشی. من دارم آقا من دروغگوام؟ نه من نمیگم دروغگویی، متوجه نیستی. دیگه 2-3 بار گفتم بهت این قضیه. خب من این برداشت امیره دیگه، مثل تو که دقیقاً دیروز به من گفتی، من 4-5 بار به سحر گفتم که بیا با هم حرف بزنیم، ولی انگار ایگنور کرده. خب دیشب که من رفتم باشون حرف بزنم چی؟ دیشب که نشستم خودش و روزا نشسته بودن روی میز، من رفتم حرفتو زدی ما خب ببین الان چی گفتم؟ ولی یه تفاوت خوب هست. آره بگو چی گفتم؟ راجع به سروش آره بگو تو. ولی این تفاوت خوبیه که الان تو دیروز اومدی به راجع به سحر به من گفتی و من ازت خواستم که من به سحر بگم، گفتی آره بگو که من به سحر گفتم، سحر اومد باهات صحبت بکنه، تو خودت حتی نرفتی ناراحتی تو بیان بکنی به سحر، ولی امیر الان داره مستقیم به خودت میگه. رفتم بهش گفتم میگم بعد از اینکه من بهش گفتم بیایم با هم حرف بزنیم اتفاق افتاد، ولی امیر الان داره مستقیم به خودت میگه، یعنی این یه پوینت مثبته و تو اون حسی که داشتی دقیقاً امیر داره، اینو میتونی حلش بکنی. آره درسته، حق میدم بهش. حالا راجع به این که میگی بگو و میخوای مطمئنش که من شنیدم یا نه، داشتی راجع به توپا صحبت میکردی. آره. که اومدی نشستی اونجا، حالا نمیدونم بحث چجوری باز شد، یادم نیست اینو حقیقتش، ولی اومدی نشستی راجع به این گفتی که آره سروش برای من توضیح داده که اگر من این کارو کردم توپ تو رو انداختم فقط به خاطر این بوده که دیدم مثلا ظرفت پره، این کارو انجامش دادم. آره اینو داشتی راجبش صحبت می‌کردی، تموم شد. خب دیگه من شنیدم دیگه، پس ادامه‌ش هم گفتم. ادامه‌ش رو یادم نیست. خب همون دیگه ادامه‌ش رو یادم. الان تو رو خودش هم میگم، گفتم که من فکر میکنم سروش یه خطایی داره میده این وسط. چرا الان درسته گفتش که من درسته که گفتش که توپ تو چون ظرف تو پر بود توپ تو رو برداشتم، ولی چرا توپ یکی دیگر رو بر نداشت؟ این همه آدم اونجا بودن. خب من میگم شاید یه خطی داره میده. شاید الان اون مشکلی که حالا بین خودتون باید صحبت بکنین، صحبت میکنین، ولی این قضیه‌ایه که من رو ناراحت میکردش و من واقعا اینجوری بودم که باید اینو بگم، حتی اگر نه من باید اوکی ام، مثلا مشکلی ندارم، هر وقت دوست داشته باشی با هم دیگه صحبت میکنیم، دوست هم دارم اتفاقا با هم دیگه صحبت باید صحبت بکنیم. آره صحبت نکنی که من با خداییش با تو اصلا خیلی اوکی ام، یعنی مثلا فکر نمی‌کردم که یه همچین چیزی متوجهی؟ خب نه دیگه، وقتی نمیگیم مشکلی نه دیگه، خیلی وقتا چیزا رو به هم نمیگی بعد تو دلمون میمونه. خیلی الان این قضیه اگر میمون بر من خیلی بدتر میشه. درسته، حرفت کاملا درسته. خب حداقل خوبه که قبول میکنی اینو، ولی یه ذره زمان نیاز دارم که واقعا هضمت بکنم این قضیه و تو رو واقعا هضم بکنم. حالا بعدش میتونیم با هم دیگه صحبت کنیم. میکنیم. چی شده موضوع ما؟ از نو هیچی از نو نه جدی چیه؟ یه بار من توضیح دادم، حالا دوباره بزنه که حرف میزنم عصبی میشم. مختصر بگم من اگه اشتباه گفتم اصلاحش کنید. امیر رضا به مشکل خورده با هومن، از دستش ناراحته به خاطر اینکه میگه من چند بار به هومن گفتم که بیاد با من حرف بزنه ولی هی ایگنور کرده، هی حواسش نبوده، رفته گوش نکرده و حواس پرتی، که من دقیقاً دیروز هومن داشت با من راجع به همچین چیزی نسبت به سحر میگفت که گفت مثلا من چند بار اینطوری بودم نیومدم حرف بزنم و الان انگار همون نمیدونم همون راجع به خودش پیش اومده و الان به من حق نمیده که من ناراحت باشم. آقا من حقو به تو میگی، تو حقو بهم نمیدی. چرا نمیری با بچه حرف بزنی؟
بیا ببین مشکل میدونی چی همه شده؟ این مثلا که امیررضا داشته به سحر میگفته آشپزخونه، اون شنیده حرفاشونو، سر همین قاطی کردن، ناراحت شده. آره که چرا مثلا پشتم گی، ولی من واقعا اینو تو گوتم میخواستم بگم. من بازم این صحبت تو روی همدیگه چیزی رو که میخواید بگید میگیم به خدا میگیم. امکان داره ما داریم یه فیلمی بازی میکنیم به قول میگیم. سروش که فکر میکنه که مثلا نمیشه اینجوری بود، که باز گفتن تو روی هم یو شما اصلا جرحی بشی اون چیزی که تو دلت بریزی بیرون بگی. نه من مثلا برای تو جریان من شما دارم میگم شما نوعی رو دارم عرض میکنم، من برای شما توپای نیست. دیشب که بچه‌ها توپو برداشتن اومدم گفتم که امروزم میخوام حرف بزنم در موردش. من فکر میکنم که سروش میخواست یه سمتی یه خطی بده نسبت به من توی برنامه. دیده بود مثلا من هیچ چیزی ندارم، گفته بود حالا مثلا یه نمیدونم یه حس اینجوری بهم دست داد. من چرا فقط من و الناز این همه آدم اونجا هستن؟ چرا توپو تبسم ور نداشت؟ چرا توپو روزا ور نداشت؟ من مشکلم حل شد، در مورد من صحبت نکنم. خب حالا خودت من می‌دونی. اومدم درسته میگم هم موقع معذرت خواهی کرد و فلان کرد، ولی حسمه دیگه. آقا مگه نمیگی راحت صحبت کن؟ بذار من ازش مگه نمیگی بپرسم. راحت صحبت کن؟ راحت حرفم. بذار من ازش بپرسم چرا توپ منو برنداشتی؟ مطمئنم سروش تومه بعدیشو زیر نظر داره، به خاطری که اینجوری که من ازش شناخت پیدا کردم مثلا اینجوری نیست که کاریو نکنه و میکنه. یعنی دقیقاً داره الان اون دنبال اون کاراکتریه که بهش گیر بده. مثلا نشسته بودیم دنبال یه مدل دیگه، یه چیز دیگه از خودش میگه. یعنی حرفاش همه ضد و نقیضه، از خودش میاد یه چیزای دیگه تعریف میکنه ولی رفتاراش یه چیز دیگه. مثلا میگه من اصلا از فحاشی و بی‌تربیتی و اینا خوشم نمیاد، در صورتی که اولین نفری که حالا من انگشتم و اون حرکت رو انجام نمیدم، اولین کسی که بی‌تربیتی کرد و سر میز به محسن بی‌تربیتی کرد ایشون بود. بعد ولی مثلا جلو دوربین میگه که نه ساحل پشت صحنه به من فحش داده. خب ما که ندیدیم، من که نشنیدم، ولی اون چیزی که از تو دیدم و بیننده ها دیدن اینه که تو اول فحش دادی، به همه توهین کردی. حالا فرداش هم اومدی معذرت خواهی کردی، باز که فرداش هم اومدی معذرت خواهی کردی یکی دیگه رو اخراج کردی و بعدش هم فردا شبش که مثل دیروز پریروز بود میگی که خوب کاری کردم که اون آدم رو بیرون کردم. پس این آدمیه که برنامه بعدیشو داره مطمئنا. خب به نظرم تو سفیدتری تا هومن برای من. آره تو قابل اعتماد تری برای من تا هومن. چرا؟ نظرشو داره؟ نمیدونم، وایبی که اینجا گرفتم، منطقایی که تا حالا دیدم و من چیزی ندارم ازت ها، یعنی مشکلی باهات ندارم یا اینکه بگم تو فلان کارو کردی نیست، نه، ولی بین کسایی که منطقی روشون ندارم که همتون بودید و دیدم ظرفای کی پرتره و مشکلی براش پیش نمیاد، جلوی دستم تو بودی و تبسم. بعد گفتم خب منطق که رو جفتشون صفره، پس حالا اون وایب اعتمادی که میگیری رو کدوم بیشتره؟ مثلا روی تبسم وایب اعتماد بیشتری گرفتم و مال تو رو برداشتم، ولی میگم نه منطقی رود داشتم، نه غیر قابل اعتمادی و نه چیز دیگه ای. و دمت هم گرم، واقعا من دستتو میبوسم که این کارو کردی و اومدی بهم گفتی و خیلی خوشحالم کردی بابت این ماجرا که گفتی که چرا توپ منو برداشتی. ولی همین، صرفا همین بود، چیز دیگه ای نیست. همون لول بندی است به نظر من که صحبتشو کردم. مثلا میگم آقا آدما بر اساس لول انتخاب میکنن، وگرنه همتون مورد اعتمادید. ولی اون وایب است دیگه، وایبی که مثلا من به تو دارم، درجه بندی داری، صحبتی که دیشب کردم. همه اون لول من بابا در مورد توپ آخه دوباره در مورد توپ نمیگم، در مورد من میتونم بخوای اشکال سوال نداره. جنجالی بپرسم دیگه واقعا براتون؟ بفهم. نه واقعا اگه دوست داشتید جواب بدید. الان من نمیدونم پرسیدن سوالش نمیدونم امکان داره که یه اتفاق مثلا یه چیزی رو روشن میکنه. خب بگو. ولی شما، من چون داشتم بیرون میشنیدم، شما مثلا میگفتی که الان من مشکلم با شماست. منو
ولی ایشون آره من گفتم بعد اگه الان رأی میگی خروج بدم خب بعد الان تو میگی من به هومن بعد از به تو بیشتر از هومن آخر چطور میشه که شما اگر قرار باشه این صحبت رو انجام بدی در درجه اول پس نباید اصلا با ایشون حرف بزنی، باید بری با هومن. میتونم من صحبت کنم؟ من چون مافیا زیاد بازی کردم میام اینجوری صحبت میتونم صحبت کنم. آره حتما درست میگم، درست میگم دیگه. کاملا درست میگی. فقط این که مشکل اینجاست که آخر مکالمه‌مون رو گوش ندادی. من فقط بخشی به هم فالگوش بعد به افق بعد خیلی صداشون کامل بغل من بودن. گفتش که من میخوام به تو رأی بدم و بعد که صحبت کردیم آخرش گفت من اصلا نمیخواستم به تو رأی بدم، میخواستم ببینم اگه تو این موقعیت باشی. دقیقاً میخواست با هم صحبت کنه، میخواست ببینه که اگه تو این موقعیت باشم چه جوری صحبت میکنم، دلیلم چیه، فکتم چیه، اینا رو میخواست بدونه. وگرنه خودش هم گفتش که من نظرم این نبود، ولی میخواستم ببینم که اگر این حرفو بهت بزنم چه عکس العملی نشون میدی و چه صحبتی میکنی. آخه دقیقاً با هومنم چند روز پیش همین اتفاق افتاد. گفتم که من امشب میخوام به تو رأی بدم و یا همینجوری موند. گفت چرا؟ گفتم دلایل تو بگو چرا نباید رأی بدم. بعد گفت و همه چی هم اوکی پیش رفت و تمام شد. بیقرار نه اون ریاکت آدما مهمه برام. دیروز رأی نداده حالش بده. نه جالب اینه که دیروز یه شخصی از پشت صحنه اومده بود داشت واقعا ما اینجا نشسته بودیم، یکی از دست‌اندرکاران عزیز. بعد من داشتم اینجوری نگاه می‌کردم، داشت حرف می‌زد، اینم داشت نگاه می‌کرد. اومد گفت بچه‌ها رأی بدین نترسین. گفتم خب یه لحظه نگه داری با اون حرف میزنی یا با من؟ گفت با هر دو تاتون. گفتم اون داده الان کسی نداده منم، اون اصلا هر شب میده رأی. تو بیا با من صحبت کن. اگه می‌خوای صحبت رأی کن تو چرا می‌خوای رأی بدی؟ چرا می تهدیدشون می‌کنی با نه من نفرات قبلی رو بگو 3 تا رأی میده بهت. دیگه اصلا باهاش در مورد رأی صحبت نکن. خط قرمزش رأی. میگم اصلا دمتونم گرم بدید اوکیه. هنوز نظرم به اینه که سحر، سروش و حتی یه ذره روزا پشت دست همن و خیلی حسای عجیبی دارم نسبت به این که میخوان هومن رو حذف کنن و اینو کاملا دارم حس میکنم. من نفر قبلی رو فکت داشتم، فکتی، حسی، هر جور حساب میکنم دادم رفت خب و پشیمون نیستم بابتش، حالا چه خوب چه بد. ولی روی جمعی که الان مونده نه، من صرفاً مثلا به هومن یا تبسم این حرف رو زدم که ریاکتشون رو ببینم، چون ریاکتشون به نظرم وقتی که یه نفر این حرف رو به خود من بزنه خیلی دلایلم رئال میشه. یعنی واقعا دلیلی که من حس میکنم مثلا من حذف شدم اومدم پای میز دارم همه شما مثلا میگم که اینطوری بوده داستان و مثلا این اشتباه اتفاق افتاده که شما مثلا یه فکر دیگه ای کردی و شاید فکر ما هم فرق داشته، دلم میخواد من اونو بشنوم. روزا صبح پا شده بودیم، من بیدار بودم و تبسم سحر هنوز خواب بود، شروع کرد، یهو داشتیم آرایش میکردیم قبل از صبحونه، یهو شروع کرد در مورد هومن حرف زدن. انگار که از بیرون برنامه میشناسه هومنو و یه سری چیزهایی در مورد زندگی شخصی هومن و هومن گفت که چیزی که ما داریم اینجا میبینیم از هومن اینه، چیزی که روزا تعریف کرد این بود کاملا و اصلا نمیتونم این قضیه رو باز بکنم، ولی واقعا منو به فکر فرو برد که چرا ما این چند روزی که اینجاییم تا حالا همچین حرفی رو نزدی، تا حالا در مورد هومن صحبت نکردی و الان این مسئله رو باز کردی و خب این میتونه فکت بیشتری به من بده که شماها با هم بستین که دونه دونه کسایی که نخواستین رو بیرون بکنین. از طرفی هم سروش هم یه سری نگاه‌هایی داره روی هومن که حواسش نیست، ولی من خیلی ریز بچه‌ها رو نگاه میکنم و یهو میبینم که سروش خیلی بد یا مثلا با یه حس بدی یا اینکه مثلا چی کار کنم که بندازمت بیرون، مثلا یه همچین حالی نگاش میکنه و این خیلی برام جالبه و اینکه میگم انگار که مثلا مرحله‌ای بود. خب اول امیرحسین رفت ناخودآگاه، بعدش محسن رفت، بعد ساحل رفت، الان نوبت هومنه و قشنگ اینا پلانا چیده شده از نظر من. من
من میتونم از شما خواهش کنم اجازه بدی بعد از اینکه ما بر طبق سلیقه شما 3 تا دوستان عزیز تشریف بردن از اینجا به بعد ما با سلیقه خودمون کار بکنیم. من اصلا تو سلیقه شما دخالتی گفتی که ساحل شما رو اذیت میکرد رفت. اولی هم که اصلا چیز بگفتی دیگه ساحل بره من دیگه کاری با هیچکی ندارم. خدا منم کاری ندارم. بیقراری پا شدی و 2 نفر دیگه داری تست میزنی. یه چیز از اینا بکشی بیرون بعد بری اونجا بگی آقا باید چالش داشته باشیم. من دوست داشتم مثلا خب تو میگی اونایی که رأی دادم و رفت الان همه توی این جمع واسه تو سفیدن. خب ولی باز مثلا بعدش میگی که اومدم تست بزنم مثلا بین این دو تا اگه با چیز یه سری بجن من میدونم اون دیگه. خب نه این یه سواله واسم مثلا شاید هر کسی نه فقط تو توی این جمع یه نظری داشته باشه در مورد یکی مثلا بگه که احساس میکنم هومن مثلا داره یه کوچولو نقش بازی میکنه، روزا داره یه کوچولو نقش بازی میکنه. این سوال از همه دارم نه فقط تو. دقیقا. توی این جمعی که الان مونده مثلا کی واسط صد فکر میکنی که خود واقعیشه یا کی یه کوچولو داره نقش بازی میکنه؟ چون توی حرفات میگی اوکیان همه ولی این چیز ازش در میاد که مثلا داری تست میگیری نسبت به همه. فکر نمی‌کنم از اینجا به بعد کار خاصی بخواد بکنه. فکر می‌کنم 1-2 تا تارگت داشت که اونا از بازی حذف شدن یعنی بیرون شدن و دیگه فکر نمی‌کنم یعنی خب به هر حال داره بیشتر میشناسه یه سری سوالا میکنه از یه سریا که بتونه بیشتر بشناسه آدما رو ولی فکر نمی‌کنم تارگتی داشته باشه یا فکر نمی‌کنم بخواد کسی رو بیرون بده ولی صرفا فکر می‌کنم می‌خواد بشناسه بیشتر بپرسه بیشتر آشنا بشه. خب نه من باید تست بگیرم چون که میدونی روزا جا الان شرایط خیلی سخت‌تر شده. خب شرایط اینجوری شده که من 7 نفر آدم کنارمن که هیچ منطقی روشون ندارم و رفیقمم و دوستشون دارم و اصلا نمیدونم باید چی کار کنم. خب هیچ چیزی ندارم و قصد رأی دادن هم ندارم یعنی دست من دیگه تو جیبمه زبون من دیگه تو دهنم میمونه دیگه اصلا تموم شده. خب ولی لطفا این سکانس رو نید داشته باشید. باش بفهم. ولی دلم میخواد که بچه ها رو تو موقعیت ببینم که دفاعیشون چیه، کاراکترشون چیه، چه رفتاری میکنن چون در واقع ما اینجا اومدیم که همدیگه رو بشناسیم دیگه و خب این برای خیلی مهمه که کسایی که من دوستشون دارم و رفیقمن مثلا ریاکتشون چیه. برام خیلی جالبه. میگم من نه رأی میدم اصلا نخواهید دیدی ایشالله حتی تو برنامه هم ثابت نشد ببینید ثابت میشه دیگه من رأی نخواهم شد ولی دوست دارم این چالش رو دوست دارم. میخوام یه دیدگاهی بهت نشون بدم. این دیدگاهی که تو داری در مورد قانون بازی اصلا همه چیز اوکی. میخوای تست بزنی آدما رو به چالش بکشی اصلا اینم اوکی. اصلا سبک داری با سبک خودت بازی کردی تا امروز. ولی یه دیدگاه دیگه میخوام بهت بدم. ماها در این بازی اومدیم که با چالش هایی که تو این بازی برای ما به وجود میان بجنگیم. ما اگر در 2 تا جبهه فقط بخوام بیایم بجنگیم عزیز من این رو قبول دارم اینجا جنگ این خواهد بود که ما بین عزیز و عزیزتر و عزیزترین هامون بعداً باید انتخاب کنیم و من فکر میکنم که اینقدر به چالش کشیدن هم دیگه بد نیست خوبه. یعنی شما وقتی که الان شما توی بحث قضاوت که قرار بگیریم اون موقع خیلی سخته. یعنی ما این چالش ها رو خواهیم داشت نیازی نه اینکه نیازی تو هر کاری که دوست داری رو تا امروز گفتم هم چیز نه هر جوری که تو دوست داری اون کارو میکنی خیلی خوبه ولی این رو هم در نظر داشته باش که شما حتی اگر این کار رو نکنی در ادامه با اتفاقاتی که میفته به این سحر یک حرکتی رو انجام داد پریروز نمیخوام اصلا کارش انجام بدم میخوام برعکسشو بگم. میدونم به شما ندارم میدونم ولی اصلا میخوام یه بگم جوری که شدم این فشار هست ولی جفتمون آدمای بالغی هستیم و اگر واقعا این اتفاق افتاده خب من با خیلی‌ها مثلا ناراحت بودم یا مشکل داشتم ولی آرومتر صحبت کردم. نسبت تو فقط نمیگم خودم اول از همه خودمو دارم میگم. اگر که واقعا این اتفاق افتاده یعنی من در این حد واقعا ناراحت بودم. یعنی من آدمی نیستم که مثلا بیرون از این ویلا بخوام یه ریاکشن مثلا خیلی چیز نشون بدم. فکر میکنم بزرگترین ریاکشنی که من به این شکل عصبانیت نشون دادم سر میز شام موقع حذف محسن بود که دیگه واقعا ته ارزشامو برد زیر سوال. طوری نمایشش دادن یه حرکت اشتباه شد دیروز که این بچه رفت تو اتاق میگم مثلا آره این همه برای چی باید به من برچسب دروغگوی ویلا بزنن. شما این دست ما هم که نیستش که من آوردن اونجا به عنوان لیدر گفتن صدا کن از
کسی که بیشتر بهش اعتماد داری تا آخر ساحل شد گفت تو بی اعتماد ترین آدم ویلای به ساحل. خب اینا ببین اینا اینجا ما نمیدونیم خودم هم نسبت داده در کارهایی که داریم تنهای شب شده. آره در کارهایی که داریم انجام میدیم این توی این ویلا یکم هم از بحث انفرادی بیا بیرون. ببین این فکر ما یه جمعیم، یه تیمیم. اینجا من معتقدم کسی نمیتونه تیم درست بکنه، کسی میتونه از تیم بره بیرون، چون تیم اونیه که ما از اول اومدیم اینجا. الانم اگر این اتفاق افتاد اصلا بهونه‌ای نمیارم که من حالم خراب بوده فلان، نه واقعا ناراحتیم در این حد بوده میتونستم کنترل بکنم ولی دیگه رها کردم دیگه. نه حالا به جز این خودم بلند رفت بالا شد دیگه ببخشید. نه خودمو دارم میگم این چند روزه از بس اینجا اتفاقای عجیب غریب داره میفته، از بس که مثلا میبینم که یکی داره یه جور دیگه حرف میزنه، بعد یه جور دیگه میاد رفتار میکنه. صبحش میگه مثلا من رأی نمیدم، بعد از ظهرش مستقیم میره رأی میده، میگه من دیگه رأی نمیدم، بعد دیگه میاد رأی میده، بعد از اون ور میرن یارکشی میکنن. حالا مثلا میرن مخ یکی دیگه رو میزنن که بره با ساحل حرف بزنه. ساحل رأی نده، ساحل هم حق رأی دادن داشت. متوجهی؟ این مسئله های دیگه همه اینا داره رو میدونی. شب واقعا باورت نمیشه من الان چند شب اصلا درست نخوابیدم. خب دیگه پس مشکل تو هم مثل مشکل منه. این چند روزی که گذشت متوجه شدم آدما حرفایی رو که صبح میزنن کنار اسب تروی که میرن 180 درجه تغییر میکنن و نظر خودشونو میدن. در مورد کسی هم اصلا نمیتونم بگم که 100 یا 50 این کارو میکنه اون کارو میکنه. شاید آدما تو لحظه خیلی تصمیم‌ها رو بگیرن. اینجا اومدیم برای پول و قرارم نیستش که حتما به ما قرارش اینجا پول تا جایی که امکان داریم شیر بکنیم. باید ببینیم کی آخرش میمونه که این پول مهمه دیگه برای ما. فقط هم نیومدیم اینجا تو سر کله هم بزنیم، اومدیم اینجا تحمل کنیم. من ببینم روز آخر به جایی خواهد رسید. این خیلی به نظر من تراژدیه. به یه جایی میرسه که اگر من باشم مثال دارم میگم خب خزانه ما رو مجبور خواهد کرد که دونه دونه از این ویلا بریم. حالا یا من برم زودتر یکی دیگه. به یه جای خواهد رسید که من بین تو و مثلا روزا و تبسم و اینا دیگه گیج میشم بخوام کیو بگم که قطعا توی اول. این الان بهت بگم بین اینا تو رو میدم بریم. نه خواستم بهت بدونی دیگه تو خود منو میشناسی دیگه. یعنی من رفتم تو خودت چالش تو ببر. خیلی ترس از این دارم که من یه موقعی من با مسعود برم توی خزانه، چون نظرامون کاملا میتونه متفاوت باشه، چون من و مسعود کسایی هستیم که تا حالا خزانه نرفتیم و این ممکنه یه چالشی برای ما ایجاد بکنه. چه تصمیمی اونجا بگیرم و چه موردی رو جلومون بذارن و واقعا نمیدونم، ولی این واقعا یه چالش فکریه برام و باهاش فکر میکنم. حتی به بقیه باهاش فکر میکنم اگر با تبسم برم خزانه چه اتفاقی میفته، اگر با کس دیگه برم خزانه چه اتفاقی میفته. ولی من تا جایی که میتونم پشت دست کسی بازی نمیکنم. هیجان میخواد؟ به خدا میخواد. چند روز دیگه هیجان درست میشه. بابا باید بگیر ریاکت بگیری. بعد مثلا من دیدی از دیروز با تو شل کردم دیگه. گفتم با هم دیگه اینجا باشیم ببینیم کی اون یکی رو میدیم بیرون. نه من که هیچ وقت نمیدم بیرون. خودم من دیگه میگم زبونم تو دهنم نمیدونم اصلا این جمله همه جملاتی که میگی رو من باور میکنم غیر از این. مسعود دیدین چه شکلی شده؟ میگه سروش هر وقت این جمله رو میگه من تنها بدنم میلرزه. نه آخه دیگه آقا دلیلی نداری. من ولی واقعا سروش حالا بچه‌ها هم راست میگم. واقعا بعد اگر واقعا همه با همیم قرارمون سر جاش باشه که پیش اسب تروی واقعا به کسی رأی ندیم. حالا تا الان میگی تا الان این شکلی بوده، حالا یا اومدی از من حمایت کنی یا دلایل خاصت خودتو داشتی برای محسن یا هر کس دیگه ای، اوکی گذشت. خب دلایل داشتی، فکت داشتی دادی بیرون. مثلا خب منم طبق فکتم تو لول بندی که داشتم توی خزانه مجبور شدم این کارو بکنم. خب هنوزم ناراحتم از قضیه. ولی دیشب به بچه‌ها هم گفتم قرارمون این باشه که پیش اسب تروی واقعا اگر اتفاقی نیفتاده و اگر چیزی برخلافش ثابت نشده این کارو واقعا نکنیم، چون الان به نظر من همه‌ای که هر کسی که مونده خوبه و خودیه مگر خلافش ثابت شه. اصلا اعصابم خرابه. نمیدونم توی داستانی قرار گرفتم که هیچکی حالا نمیگم تو، نه خب تو رو در همین حد میشناسم، واقعا اون شخصیت‌ها رو واقعا نمیشناسم.
و مگر توی خزانه قرار بگیریم که اونم توی خزانه. من دیشب به بچه‌ها هم گفتم توی خزانه ما مجبوریم یک شخص رو بدیم بیرون. ناراحت کننده است، اوکی، ولی مجبوریم بدیم بیرون. خوبه که این حالا با هم به چالش بکشیم همدیگر رو، شخصیت‌های هم رو در بیاریم که توی خزانه بر اساس لول بندی که داریم توی نظر اعتمادمون و حس و وایبی که داریم آدم‌ها رو بدیم بیرون. مثال الان مسعود حرف قشنگی زد، گفت من برم تو خزانه تو رو میدم بیرون. خب منطقیه، همه همینو میدونن. شاید با تو خیلی اوکی نباشه، تو رو میده بیرون به جای اینکه النازه بده. بعد تو زندگی شخصی شاید باش، تو زندگی شخصی من بر اساس این ویلا از نظر من میگم ایشون یک سری آیتم ها که همش هم در موردش صحبت کردم دیگه تکراریه بخوام حرف بزنم، از نظر من داره همینجور که ایشون تا امروز تو این ویلا میگفت 3 نفر منو اذیت کردن. الان تو این ویلا اگر برگردیم به عقب من بخوام صحبت بکنم دارم افرادی که عذرخواهم طبقه بندی کنم. منم همینو میگم، درسته واقعا. این تهدید و اینا نیست، ولی چیزی رو که حداقل به خودش ثابت کردم اینه که میدونه تا امروز رأی گیری بوده، با تمامی که من تو نقطه مقابلش بودم و تنها کسی که بهش داره تو روش اتک میزنه مثل من اخلاق خودش رو دارم، با یه ادبیات دیگه دارم مثل باهاش هم، ولی رأیش حذفش نکردم. خیلی دوست دارم من دارم رو بازی میکنم، من وسط اینا اصلا نمیدونم چیه، ولی من لیدر این ویلا ام. حالا که تا امروز شما اسمش بعد پاکت نامه بازی میکنیم، ولی من لیدر این ویلا ام. لیدر ویلا که هستم حق این رو دارم که بخوام آرامش رو برقرار کنم. این جزء وظایف منم از لیدری این نیستش که پاکت رو بهت بدم فقط بخونی بگی میخوام به جوکر بازی کنیم یا نه. پس اگر یک زمانی با تو مماشات میکنم و اگر یک زمانی از یک کسی دیگه دفاع میکنم، من این به حق به من داده شده اینجا به عنوان لیدر این کارو بکنم. کسی اعتراض نکنه. آره نه، و تا آخرین روز میگم، نمیگم اعتراض، که چون چند بار شنیدم مثلا گفتم مسعود نمیتونی همه چی خوب باشه. من میگم که بله برای من همه چی خوب میخوام داره تو، برای من همه چیز خوب نیست، ولی من باید نشون بدم که تویی که اینجا بچه بد این ویلا هستی. من احساس میکنم اینجا 10 تا بچه ما امکان 3 تا برادر خواهر باشیم توی خانواده، نمیتونه مثلا سرپرست خانواده بگه این دیگه بچه من نیست. ولی من طرز رفتار با تو هم میخوام بگم بلدم، با بقیه هم بلدم. منظور من اینه، یعنی که اگر منم مثل بچه‌ها بودم میتونستم قشنگ 2-3 نفر رو خیلی میدونی راحت تر این کارو میتونم بکنم، که من 4 نفر رو حداقل اصلا دستشون با دست من هستن بیارم بالا. مسعود این که نظرش اینه که اگر رأی نداده و اگر بخواد رأی بده پشت دستش یه سریا هستن که بخوان رأی بدن. من پشت دست کسی تا جایی که میتونم، یعنی تا جایی که واقعا عقل و منطق و روح و احساسم جواب بده این کارو نمی کنم. ولی این بازی واقعا یه جوریه، من صبح با خودم صحبت میکنم، با خدای خودم صحبت میکنم که کمکم کنه، به هم یه قدرتی بده که نتونم وارد بازی کسی بشم و حواسم کاملا جمع بشه، به خاطر اینکه خیلی راحت میتونی یعنی در عرض چند ثانیه این اتفاق برات بیفته. دیروز سحر در اومده به داره میگه که بابا من اینجور دیدی که نشستیم سر می صحبت کردیم، گفتم آخر قضیه تو بهم بگو. اوکی من کار ندارم که رفتی به سروش گفتی، کارم ندارم که رفتی به چیز گفتی، به روزا به رازش خیانت کردی. اوکی این اصلا بین خودتون، به من ربطی نداره. یه برگه به تو دادن، داری میگی یه برگه به من دادن، یه برگه به تو دادن توی خزانه مخفی، گفتن که یکی رو بیرون کن. آره گفتم که خب کی بود؟ خب دوست داشتم این بره بیرون. پشت دست هیچکی رأی نمیدم. من از اولی که توی این بازی اومدم، یعنی تمام زندگی خصوصیم هم همینطوریه که اول نگاه میکنم، فرصت میدم به آدما، توجه میکنم به رفتاراشون، به نوع حرف زدنشون، به نوع رفتارشون و کارهایی که میکنن، به اینا خیلی توجه میکنم که ضد و نقیض نباشه با هم دیگه و اون موقع رأیمو میدم. اصلا مدلم نیست این که بگم، چون قبلا این پیشنهاد بهم شد. اوکی وقتی تو بعد شبش داری میگه به من میگه خب یه چیز دیگه مثلا میگی یا میای یه جوری وانمود میکنی، منظورت اینه دیگه؟ نه بعد شبش که بچه‌ها توپا رو گذاشتن توی سوپ اون زودتر تموم شد که خیلی ناراحت بود. رفتم تو اتاق باش صحبت کردم، گفتم ناراحت نباشی، طور خودم باش صحبت کردم. گفتم من کیرش کردم، گفتم که بیا مثلا فلان کن، بیا بریم پیش بچه‌ها و اینا. بعد میگه ها اشتباه کردم که
ساحلو بیرون کردم، اشتباه کردم. میدونی این چیزا همش میشینم بهش فکر میکنم، میترسم خودم هم توی همچین موقعیتی قرار بگیرم، بعد یه تصمیم گیری انجام بدم. شاید مثلا این چند روزه هی گفتی بیا حرف بزنم، من همش دارم به این چیزا فکر میکنم. یعنی شبی که فکر میکنم محسن رفت، امیر حسین رفت بیرون، این پیشنهادی که بچه‌ها منو کشید کنار و گفتش که بریم فردا حتما به فلانی رأی بدیم. گفتم استاپ، اوکی تو داری درست میگی، حالا من باید نگاه کنم به قضیه. و نگاه کردم و به دیدگاه خودم تصمیم گیری میکنم. من فقط به اون چیزهایی که میبینم، میشنوم و رفتاراشون. خب شماها میگید آرامش. آقا من آرامش خیلی زیاد دوست ندارم. خب چیکار کنم؟ آقا ما روزی برای دوستان پشت سر برای ایشون صبح یه ذره چالش دیگه جدا بذارید. به خدا این خیلی هیجان داره. مثلا من به توسم گفتم میخوام تو رد کنم. با یه 2 تا خروسلاری ببینه ببین ریاکتش خیلی باحاله. شب مثلا اصلا ریاکتش خیلی جالب. شب پارچه بنداز رو سرت برو صاحب. ریاکتم چی بود؟ من میگم ریاکت جالب بود. خب برای من جالبه دیگه. نه ولی واقعا خوبه که همدیگه رو دیگه. بشناسیم و توی اتاق خزانه به نسبت اون شناختی که به نسبت به هم داریم به هم رأی بدیم. یعنی منطقیش اینه دیگه، اونجا دیگه مجبوریم این کارو بکنیم. حداقل اونجاش منطقیش اینه که شما واقعا مثلا هیچ کدومون الان نمیدونم، حالا شاید هر کی یه فکتی داشته باشه نخواد بگه. مثلا من الان خودم به شخصا ندارم فکت خاصی و اگه واقعا دوباره تو اون شرایط قرار بگیرم مجبورم که بر اساس اون وایبی که از آدما میگیرم و لول بندی که برام دارن تو دلم این کارو بکنم، نه این که اگر اون کسی که هضم میکنم بچه آدم بدی باشه یا دوستش نداشته باشم. این لول بندی که تو ذهن منه. حالا هر کدومتون لول بندی خودتون دارین. برای مسعود ممکنه لول اول برای خروج تو باشی، برای توسط ممکنه لول اول من باشم، برای روزا ممکنه لول اول من یا هر کس دیگه باشه. اینه که میگم به هم احترام بذاریم، به جون هم نیفتیم. این یه بازیه، ما واقعا اومدیم مافیا بازی کنیم. خفنیش به اینه که تیم شدیم، با هم دوست داریم، با هم بستیم که پیش حسب ترور به هیچ دلیلی به هم رأی ندیم. دم هممونم گرم تا جایی که میتونیم بمونیم و اون پولی که هست با هم تقسیم کنیم، حتی با آدمایی که رفتن بیرون. خودم زیر نظرم از این ور به قول تو من بقیه رو زیر ذره بین گرفتم، اینا همه شده برام کابوس شبانه. دیگه مسئله اینه که ما بیشتر از این که بخوایم با هم حرف بزنیم و بخوایم مشکلاتمون رو حل بکنیم فکر میکنیم. اگر اصلا این فکر رو از کله ما میتونست یه گزینه داشت که ما آفش بکنیم، آفرین. دیگه این نشخوارای ذهنی و فکری دیگه باعث نمیشد خیلی از چیزا پیش بیاد. الان ما تو موقعیتی هستیم که مثلا من صبح پاشم تو به من سلام ندی، من به تو سوء ظن پیدا میکنم. یعنی واقعا شرایطمون الان اینجوریه. آفرین، دقیقاً من همین اتفاق برام افتاد. سحر بهش گفتم صبح بخیر، گود مورنینگ فلان اینا، اینطوری کرد برام. بعد رفت اونجا مسعود رو بغل کرد. من اصلا گفتم خدایا مگه من کاری کردم؟ این چری داری با من کار؟ همش داریم بالاخره اینجا یه بازی روانی که برامون به وجود اومده و این داستانایی که هر روز یه بازی جدید، این قفلی رو من افتاده. از اول صحبتمون همین بوده. مگر توی اتاق خزانه واقعا تمام شد رفت دیگه، اصلا نباید از همه قد ناراحت. یه بازیه. شما فکر حکمم که بازی میکنی 2 نفر میبازن 2 نفر میبرن، بعدش اون پشت صحنه با هم دوستیم دیگه. مهم اینه که اون دوستی پشت صحنه رو با هم داشته باشیم، اون رفاقت هست. از روز اول اومدیم توی یک بازی شرکت کردیم به اسم مارشو، اومدیم بازی کنیم، بازی میکنیم با عدالت، بازی میکنیم و با عدالت هم از این بازی میریم بیرون. خود منو دارم میگم الان با اتفاقاتی که دیروز برای من افتاده ممکنه که هر کدومتون امروز تو خزانه برید یا هر روز دیگه ای دلتون بخواد دیگه اون وایب خوبه رو از من سحر نگیرید دیگه. من شاید اون دوست داشتنیه برای هر کدومتون نباشم و دلتون بخواد بدین بیرون، اون موقع دیگه اون لول بندی هر کدومتونه واقعا قابل احترامه. اصلا نباید ناراحت بشین. خود من از خودم دارم شروع میکنم، ناراحتی نداره. من میرم از اینجا بیرونم رفیقتونم، اومدیم بازی کردیم دیگه، خوش گذشته رفتیم دیگه. خب اوکی. اینو باید هممون درکش کنیم. یه سوال بپرسم. نه به نظر من کاری که باید بکنیم و واقعا هیچ کس هم همه میگن اوکی باشه ولی هیچ کس حتی خودتو هم گوش نمیدین انگار. آقا صحبت بکنیم. آقا من اون روزی که این قضیه محسن پیش اومد، اگه من دهنم وانه میکردم بگم چرا بچه‌ها حرف نمیزنن، هیچ موقع نمیومد اون داستان پیش بیاد. من خودم ساحل رو هضم کردم.
قبول داری اینو؟ آره. بعد تازه من اون زمانی که گفتم بچه‌ها چرا حرف نمیزنین، تازه همه گارد گرفتن رو من که تو خودت هیچی نگفتی، تو الان نمیتونی اعتراض بکنی فلان و اینا. من وقتی خودم فهمیدم چه اتفاقایی افتاده و اصلا بازی چیه، روز سوم تازه اومدم اینو گفتم. من به خودم حق میدم ولی از یه طرف خودم هم مقصر میدونم. به نظرتون الان حالا این که میگی اگه یک نفر اول بشه جایزه رو باید شیر کنیم حتی برای اونایی که رفتن، شاید چند نفر اصلا بمونن؟ خب همین اصلا 2 نفر 3 نفر. الان شما واقعا معتقدین که هر آدمی، من روی یه سریا نمیگم اینا، خب الان شما معتقدین که هر آدمی جایزه رو بگیره با همه تقسیم میکنه؟ نه شاید هم نکنه. من اصلا نمیتونم همچین حرفی بزنم. نه خب دیگه این سروش بمونه با کسایی که حذف کرده تقسیم میکنه. نه من با کسایی که دوست دارم تقسیم میکنم، به کسایی که حذف کردم به جز ما نمیتونیم همچین حرفی بزنیم که مثلا ما نمیتونیم همچین حرفی بزنیم که بگیم که ببین حتی این که ما اولش میگیم کسی دم اسب تروی رأی نده، خب بازم تو خیلی سلیقه‌ایه. من به مسعود گفتم من رو حساب حرفی که با شماها زدم به سروش پول نمیدم. میدونی چرا؟ چون ایشون شاید من اون 1-2 نفر از اون کسایی که می‌خواستم من واسه باشون شیر کنم، شریکای من انداخت بیرون، من بهشون نمیدم. آقا دیگه حق دارن دیگه. آقا نوکرت هم من آقا نه چرا تو عزیزی، ولی شما 2 نفر از شریکای من انداختی بیرون، من خواستم به صاحب من سهمم انداختم بیرون. من قبول دارم. توپی که معذرت خواهی که هستن جلو دوربین گفت چون اولی بودیم فلان. دوباره امروز دیشب به شما گفتم، دوباره امروز هم جلو دوربین بهش گفتم من فکر میکنم تو داری یه سمت و سوی میدی قضیه رو، یا میخوای بقیه رو نسبت به من یه فکری بکنن، یه بالاخره یه چیزی پشت. چون به قول دیدی که الان مسعودم بهش گفت تو مافیا بازی کردی، اینجوریه مافیا. من تا حالا بازی نکردم، نمیدونم چه جوریه، نمیفهمم. شاید اون یه چیزایی بیشتر از من بلده. حتما بلده که تونسته 3 نفر رو بیرون کنه. متوجهی؟ هم قدرت فکریشو داشته، هم قدرت تصمیم گیری داشته، همین که به یه سری چیزا اصلا فکر نمیکنه، اون تصمیمشو داره میگیره توی هر لحظه. من نمیتونم، شاید آدم احساساتی هم نمیتونم این کارو بکنم که نکردم تا حالا. متوجهی؟ ولی همه امروز هم دقیقاً حرفی که تو داری میزنی، میگی که صحبت کنیم، من دارم صحبت میکنم. حرفمو میزنم به هر کسی. اگر ناراحت باشم، اگر بخوام تصمیمی بگیرم، اگر بخوام اتفاقی برای هر کدوممون بیفته، چه گروهی باشه چه تکی باشه، تصمیمم به اینه که واقعا صحبت بکنیم هممون با هم دیگه. حالا من اینطوریم. حالا یه بحثی اینه، یه بحثم این هستش که بالاخره یه آدابی داره. مثلا من خودم میگم که اگر حجم الان مثلا روی شخصیه که فکر میکنم الان در حال حاضر رو سحر باشه به خاطر اتفاقاتی که افتاده، من میام اوکی نظرم رو دارم، تفکرم رو دارم، ازش ناراحت هستم، هر چیزی که هستش، ولی احساسی کنم الان نباید مثلا بهش بگم. اجازه بدم یکم آروم بشه، اوضاع خودش مثلا حالش بهتر بشه، بعد بشینم باش صحبت بکنم. اونم باز یه داستانی پیش میادش. مثلا ممکنه طرف بگه که نه تو اومدی مثلا این کار کردی، این حرفو با بقیه زدی، این رأیو دادی، ولی چرا به خودم نگفتی؟ اینه که بعضی موقع من فکر میکنم باید یه ذره صبرم کرد نسبت به این قضیه. درسته. ببین پیچیده است، همه خیلی پیچیده است. به خدا هیچ واقعا. کس نمیفهمه، جای ما نیست. یعنی من مطمئنم به این موضوع هم همش دارم فکر می‌کنم. گفتم که مثلا مردم بعدا این برنامه رو می‌بینن چه فکری مثلا در مورد ماها زیر فشار واقعا اینجا نیستن، نمیتونن تصمیم گیری بکنن، نمیتونن جای ما حس ما رو متوجه بشن. دقیقا. از یه ور حس دوست داشتن، از یه ور حس همه حسا اینجا هست. یعنی ما داریم اینجا با همه چیز بازی میکنیم و این برام خیلی سخت داره میگذره. فشار زیاده. دقیقاً. ولی در هر صورت دیگه عذرخواهی میکنم صدام رفت بالا، ولی حسمو دوست داشتم. ولی واقعا من نسبت به تو کلا، حالا چون که از هم حالا فعلا که من اینجا سنم از همه بیشتره و تو سنت از همه کمتره، من اون حس یه حس دیگه نسبت به تو دارم و واقعا هم چیزی توی مدت ازت ندیدم. اگه ببینم مثل الان که قرار صحبت بکنم میومدم بهت میگفتم امیر فلان جا کارت اشتباه بود، یا مثلا مثل اون موقع بهت گفتم که مثلا شاید اون روز تو، ولی اگه اون تصمیمو نگرفته بودی یه اتفاق بدتر میافتاد. همینو دارم میگم دیگه. منم پس این که من ذهنیتم نسبت به تو الان صافه، یعنی اینطوریم، هیچ چیزی نیست. اگه هم چیزی به وجود بیاد میام اول به خودت میگم و دوست دارم اگه چیزی هم از من دیدی که مطمئنم بالاخره هر کدوممون اشتباه میکنیم بیا به خودم بگی. دمت گرم. همین کار میکنم واقعا. مرسی که صحبت کردی. قربونت. بریم. ولی بچه خوبیه، چیزی تو دلش نیست. یه مار اومده. من خیلی دوست دارم لیدر باشم. یه روز بذارید من لیدر باشم. بذار اجرا کنه.
خوابیدن. قبل خواب شام بخورم. قرعه به اسم تو افتاد دیروز. واقعیت دوست نداشتم دوباره این شرایط پیش بیاد، چون واقعا دوست ندارم کسی رو ناراحت کنم. روی فرش قرمز تمام